به نام خدا. Unit 5A No time for anything. در Unit 5 در بحث grammar comparative adjectives and adverbs and as structure رو داریم. صفت تفضیلی و قیود هست و ساختار as برای مقایسه هست. vocab, time expressions, spend time, etc. بحث عبارت‌های زمانی هست. spend time و غیره رو کار میکنیم. pronunciation هم sentence stress هست که حتما باش آشنا هستید. استرس در جمله هست. قسمت bubble are we living faster؟ آیا داریم سریعتر زندگی میکنیم یا زندگیمون سریعتر شده؟ yes we need to slow down. بله لازمه که سرعت رو کم کنیم. عنوان هم no time for anything. وقتی برای هیچ کاری نیست. بریم قسمت پایین. Reading and vocabulary, time expressions. عبارت‌های زمانی reading و vocab داریم. A. Read an article about living faster and match the headings to the paragraphs. بعد بریم قسمت پایین و آرتیکل رو بخونیم و هدینگ هایی که اینجا وجود داره رو به هر کدوم از این متن هایی که در قسمت پایین اومده ارتباط بدیم. عنوانهاش هم No time for Snow White, No time to write, No time to wait, More time on the road, No time for Van Gogh و No time to stop. بریم قسمت پایین متن. We're living faster. داریم سریعتر زندگی میکنیم. But are we living better؟ اما آیا داریم بهتر هم زندگی میکنیم؟ 1. People in cities around the world walk 10% more quickly than they did 20 years ago. مردم شهرها در سراسر جهان نسبت به 20 سال گذشته 10% سریعتر راه میرن. 10% more quickly. quickly قید هست. more quickly رو برتر کرده، تفضیلیش کرده، یعنی سریعتر راه میرن. Then they did رو برای جلوگیری از تکرار walk آورده. 20 years ago 20 سال پیش. Singapore, a world business center, is at the top of the list for fast walkers. سنگاپور که مرکز تجارت جهانی هست، یک مرکز تجارت جهانیه، is at the top of the list. در بالای لیست یا فهرست قرار گرفته. چه لیستی؟ For fast walkers. برای کسانی که تند راه میرن. مقایسه بین کشورها هست. Fast walker. خب عنوانش میتونه باشه No time to stop. در قسمت بالا No time to stop. زمانی برای توقف وجود نداره. Number 2. In the US there is a book called 1 minute bedtime stories for children. در ایالات متحده کتابی وجود داره به اسم 1 minute bedtime stories. داستان‌های موقع خواب برای کودکان هست. 1 دقیقه ای البته. 1 minute. These are shorter versions of traditional stories, especially written for busy parents who need to save time. اینها نسخه های کوتاه‌تر همون داستان‌های سنتی هستن. داستان‌های سنتی مثل چی؟ مثل همین سنو وایتی که در بالا عنوانش اومده یا بیوتی اند بیست که دیو و دلبر هست. سنو وایت که سفید برفی هست. Especially written که به ویژه نوشته شده. Written for busy parents برای والدینی که سرشون شلوغه. Who need to save time که باید تایم رو سیو بکنن یا صرفه جویی بکنن در تایمشون. عنوانش میتونه باشه No time for Snow White. یعنی دیگه زمانی برای داستان‌های مثل سنو وایت باقی نمونده. داستان‌های بلند دیگه کسی نمیخونه. 3. People aren't as patient as they were in the past. مردم دیگه به اندازه گذشته patient نیستن. patient یعنی خونسرد. تحمل بالا داشتن. patient. They aren't as patient as. منفی کرده. نیستن، خونسرد نیستن. نسبت به چی؟ They were in the past. نسبت به آنچه که در گذشته بودند. If the elevator takes more than 50 seconds to arrive, people get very impatient because they think they are wasting time. اگه آسانسور بیش از 15 ثانیه زمان ببره تا برسه
People get very impatient. مردم خیلی بیتاب میشن، بی تحمل میشن. Patient که در قسمت اول خوندیم با صبر، impatient بی تحمل و بیتاب شدن. وقتی که به صفت‌هایی مثل patient و غیره، حالا فرقی نداره، ما پیشوندی رو اضافه میکنیم، اون استرس دیگه تغییر نمیکنه. patient impatient. اگر بخونیم impatient اشتباه هست. مثلا friendly unfriendly فرقی نداره، شما هر چقدر پیشوند براش بیاری باید به همون شکل، به همون استرس باید خونده بشه. Because they think they are wasting time. به خاطر اینکه فکر میکنن دارن وقتشون رو تلف میکنن، حتی برای 15 ثانیه. It is exactly the same when an internet page does not open immediately. دقیقاً این برای صفحات اینترنت هم همینطور هست. وقتی که یک صفحه اینترنت بلافاصله باز نمیشه، does not open immediately یعنی right away باز نمیشه، به سرعت باز نمیشه، اونها به همین شکل impatient میشن. پس هدینگش میتونه باشه no time to wait. وقت صبر کردن هم دیگه وجود نداره. Number 4, written communication on the internet is getting shorter and shorter and using more and more abbreviations like BRB, be right back, or NP, no problem. ارتباطات نگارشی در اینترنت هم داره کوتاه‌تر و کوتاه‌تر میشه. is getting shorter and shorter. is getting اینجا داره change رو نشون میده. present continuous رو استفاده کردیم، داریم میگیم داره کوتاه‌تر و کوتاه‌تر میشه. and using more and more abbreviations. و دارن بیشتر و بیشتر از abbreviations یا کلمات اختصاری، حروف اختصاری استفاده میکنن. مثل چی؟ مثل BRB, be right back، سریع برگرد، زود بیا، or NP, no problem. حتما از این اصطلاحات استفاده میکنیم. مثل CU که با حرف C و U هست، میبینمت. Twitter only allows you to use 140 characters and now a new social networking site has a limit of just 10 words. توییتر اجازه میده که فقط 140 کاراکتر رو استفاده بکنید. And now a new social networking site و الان هم یک سایت شبکه اجتماعی جدید محدودیتی برابر با فقط 10 کلمه رو گذاشته. عنوانش میتونه باشه No time to write. حتی وقت نوشتن هم دیگه وجود نداره. 5. Even in our free time we do things in a hurry. حتی در زمانی که فری تایم هستیم، بیکار هستیم، هم چیزها رو به سرعت انجام میدیم، با عجله انجام میدیم، کارها رو با عجله انجام میدیم. 20 years ago when people went to art galleries they spent 10 seconds looking at each picture. 20 سال پیش وقتی که مردم به آرت گالریز میرفتن، گالری های هنر، برای تماشا کردن هر عکسی 10 ثانیه وقت میذاشتن. Today they spend much less time. Just 3 seconds. امروزه اونا زمان خیلی کمتری رو میذارن. فقط 3 ثانیه. Much less time. یعنی زمان خیلی کمتر. Less time کمتر. Much less زمان خیلی کمتر میشه. So the heading is No time for Van Gogh. Van Gogh که وینسنت ون گوگ هست، داچ پینتر، نقاش هلندی رو میشناسید. عنوان میشه No time for Van Gogh، یعنی دیگه برای نقاشا یا هنرمندا هم دیگه وقتی وجود نداره که مردم بذارن برن آثارشون رو تماشا کنن. اما number 6, our cars are faster but the traffic is worse so we drive more slowly. ماشین هامون سریعتر هستن الان یا شدن but the traffic is worse. اما ترافیک بدتره. worse حالت دوم صفت هست برای bad. bad worse comparative هست، بدتر. So we drive more slowly. بنابراین ما آرومتر رانندگی میکنیم. So we drive more slowly. slowly قید هست. We drive slowly. به آرومی رانندگی میکنیم. We drive more slowly. آرومتر رانندگی میکنیم. The average speed of cars in New York City is 9.3 miles per hour.
سرعت متوسط خودروها در نیویورک سیتی 9.3 مایل در ساعت هست. یعنی کمتر از 10 مایل در ساعت. یعنی به 20 کیلومتر هم نمیرسه. We spend more time than ever sitting in our cars, feeling stressed because we aren't going to arrive on time. ما بیشتر از همیشه توی ماشین هامون میشینیم و زمانمون رو صرف میکنیم. Than ever یعنی همیشه. At any time. Sitting in our cars که تو ماشینمون میشینیم. Feeling stressed با احساس استرس، فشار روحی روانی. Because we aren't going to arrive on time. به خاطر اینکه سر وقت نخواهیم رسید. We aren't going to arrive on time. Prediction میکنیم. On time به موقع رسیدن. خب یه دور از اول هایلایتد ها رو میگیم. Save time یعنی زمان رو سیو کردن و takes more than 15 seconds بیش از 15 ثانیه زمان میبره. Wasting time زمان یا وقت رو تلف کردن. In a hurry با عجله. Spend more time زمان بیشتری رو صرف کردن و on time یعنی به موقع، سر وقت. خب عناوین رو گفتیم و بریم قسمت بعد پارت B. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Part B. Read the article again. One paragraph contains an invented piece of information. Which one is it? آرتیکل رو دوباره بخونید. یک پاراگرافی یه اطلاعاتی رو آورده که invent کرده، یعنی از خودش ساخته. Which one is it? کدومش هست؟ Paragraph 4. There is no such social network site that it says now a new social networking site has a limit of just 10 words. که محدودیت 10 کلمه‌ای گذاشته که همچین سایتی فعلا وجود نداره. C. Look at the highlighted time expressions and guess their meaning که این کار رو کردیم. D. In pairs cover the text and look at the paragraph heading in A. Can you remember the information in the text? Have you noticed any of these things happening where you live? خب قسمتی که A هست اینجا نگاه میکنید. No time for Snow White رو حتما یادتون میاد که بحث bedtime story هست و الان همشون shorter versionشون اومده و برای saving time هست. میتونید به اینا نگاه کنید، در موردشون صحبت کنید که این خیلی خوب هست براتون. و اینکه آیا همچین چیزهایی رو در اطرافتون دیدید، میتونید در موردشون صحبت بکنید. هممون این موضوعات رو میبینیم، میتونیم در مورد هر کدوم از اینها صحبت بکنیم. E. Look at a questionnaire about living faster. یک questionnaire در پایین آورده، پرسشنامه هست در مورد زندگی کردن سریعتر هست یا زندگی سریعتر. In pairs ask and answer the questions. Answer with often, sometimes or never and give more information. با دوستتون میتونید این کار رو انجام بدید و یا اینکه خودتون سوال کنید و پاسخ بدید و حتما سعی کنید که از قید تکرار often, sometimes یا never استفاده بکنید. often رو برای اغلب، sometimes برای بعضی وقتها، never رو برای هرگز و اگر میتونید اطلاعات بیشتری بدید. بریم سراغ questionnaire. How fast is your life? زندگیتون چقدر سریع هست؟ Number 1. Do people tell you that you talk too quickly? آیا مردم به شما میگن که شما خیلی سریع حرف میزنید؟ Okay. If I want to answer, for me, no, because I don't talk too quickly. I talk slowly. And some people say you talk slowly. Number 2, do you get impatient when other people are talking? وقتی که دیگران دارن صحبت میکنن آیا شما صبر و تحملتون رو از دست میدید، بیتاب میشید؟ You can say I often get impatient when people are talking. Number 3, are you the first person to finish at meal times? Meal time یعنی وقت غذا، موقع غذا خوردن. The first person to finish یعنی سر غذا خوردن. شما اولین کسی هستی که غذا رو تموم میکنی و از روی میز بلند میشی. Are you the first person? You say sometimes, for example. I am sometimes the first person to finish at meal times, or I am never the first person به این شکل because I eat a lot. Number 4, when you are walking along the street, do you feel frustrated when you are behind people who are walking more slowly? سوال میگه آیا وقتی که در خیابون دارید پیاده راه میرید و پشت سر کسانی که خیلی آروم راه میرن حرکت میکنید عصبی میشید؟ Frustrated, irritated به این شکل خسته میشید و عصبی میشید.
میتونید این رو برای خیابون هم مثال بزنید در موقع رانندگیتون. When people are driving more slowly. خیلی آرومتر از شما دارن رانندگی میکنن و you are behind them in your car. 5. Do you get irritable if you sit for an hour without doing anything? For example, waiting for the doctor. وقتی که برای دکتر به عنوان مثال شما صبر میکنید و میشینید در اتاق انتظار waiting room for example. Do you get touchy or quick-tempered? تند مزاج میشید، زود رنج میشید، تحریک پذیر هستید، به این شکل هستید. You can say for example I never get irritable or I sometimes get irritable or get for example touchy or quick-tempered. Number 6. Do you walk out of stores and restaurants if there is a line? اگر وارد یک رستورانی بشید یا فروشگاهی بشید و اونجا صف وجود داشته باشه از اونجا میاید بیرون برمیگردید. You can answer for example no never or sometimes when I don't want to stay in line I get out of the restaurant or I walk out of the restaurant. خب به این شکل میتونید سوالات رو پاسخ بدید. F. Communication. How fast is your life? Page 101. Read the results. Do you agree? میتونید این کار رو حتما خودتون انجام بدید. از عهده‌اش برمیایید. مطمئن هستم. صفحه 101 مراجعه کنید ببینید که زندگی شما چقدر سریع هست. خب این قسمت به پایان رسید. میریم به grammar. Page 37. Number 2. Comparative adjectives. صفت‌های تفضیلی. comparative رو قبلا در مورد صحبت کردیم، یعنی در کتاب‌های گذشته. اگر دوستانی در این کتاب به ما ملحق شدن بگیم که comparative adjectives در مورد adjectives صحبت میکنه، در مورد صفت‌ها هست و compare یعنی مقایسه کردن. comparative هم صفت‌های تفضیلی هستن، یعنی میخوایم نشون بدیم که چیزی از چیزی دیگه بزرگتره، کوچیکتره، زیباتره و غیره. and adverbs قیدها هستن. قیدها هم که میدید برای تعریف فعل میان و ساختار از رو هم کار میکنیم. A. Look at the following words from the text. این کلمات از تکست اومدن، متن اومدن. به این کلمات نگاه کنید. Are they adjectives, adverbs or both? آیا اینها صفت هستن، قید هستن یا هر دو؟ Quickly یعنی به سرعت، adverb هست قید. Fast سریع و یا به سرعت. Both میشه یعنی هم adjective میشه هم adverb. busy به معنای شلوغ adjective. patient اینجا به عنوان adjective هست به معنای خونسرد و bad که adjective میدونید صفت bad. slowly یعنی آرام adverb برای قید میاد و stressed adjective یعنی با استرس یا با فشار روانی. circle the right form. check if both are correct. خب ببینیم قسمت پایین چه چیزی از ما میخواد. کدومی که از این گزینه‌ها صحیح هست؟ اگر دوتاش صحیح باشه که چک میزنیم. Number 1. Life is faster than before. زندگی نسبت به گذشته سریعتر هست. Life is faster than before. نسبت به گذشته. Than before نسبت یا از گذشته. Number 2. Traffic in cities is worse than it was. Traffic in cities. ترافیک در شهرها is worse than it was. more bad نمیگیم. bad از اون حالتهایی هست که استثناء هست، exception هست. میگیم bad worse و the worse که در درس بعد میخونیم. پس میگیم is worse یعنی بدتره. then نسبت میبنده به چی؟ it was. then it was for example 20 years ago. Number 3. Everybody is busier than they were 5 years ago. Busier. Busy. Y داره در انتها. Y رو برمیداریم. IER بهش میدیم. همه نسبت به 5 سال پیش سرشون شلوغتر هست. Everybody is busier. Everybody هم گفتیم فعلش مفرده. Number 4. We are more stressed than our grandparents were. We are more stressed than our grandparents were. ما بیشتر از پدر بزرگ و مادر بزرگ هامون stressed هستیم، یعنی با فشار روحی و روانی هستیم. more stressed. stressed نداریم. اونهایی که stressed مثل stressed هستن tired و غیره که ed میگیرن در انتهاشون باید با more بگیم صفت تفضیلیشون رو یا comparative رو. We do everything more quickly or faster. هر دو گزینه صحیح هست. So we check this sentence.
We do everything more quickly. ما همه چیز رو خیلی سریعتر انجام میدیم و یا faster. هر دوتا صحیح هست. میتونیم بگیم we do everything more quickly. We do everything faster. به این شکل. و more faster نمیگیم. یادتون باشه. Number 6. People aren't as patient as they were before. مردم دیگه به اندازه گذشته patient نیستن. خونسرد نیستن. They aren't as patient as. این ساختاره. در گرامر صحبت میکنیم. اینجا می اشاره بکنیم. بین as و as میتونیم قید و صفت بیاریم. اینجا صفت آوردیم. داریم مقایسه میکنیم. میخوایم بگیم به همون اندازه. اگر مثبت بگی people are as patient as they were before. مردم مثل گذشته patient هستن. میخوایم بگیم مردم مثل گذشته patient نیستن، خونسرد نیستن. میگیم people aren't as patient as they were before. هر نوع صفتی میتونیم اینجا بذاریم و البته بسته به معنای این جمله خواهد داشت و یا قید هم میتونیم بذاریم که باید به فعل، حتما باید فعل رو تعریف کنه. Page 134 Grammar Bank 5A Learn more about comparatives and as structure and practice them. خب این کار رو در قسمت گرامر حتما انجام بدید. برگردید به قسمت pronunciation. 3. Pronunciation. Sentence stress. The a sound. صدای شوا. قبلا کار کردیم در کتاب قبلی. مرور میکنیم. Remember, unstressed words like a, as, and then have the sound a and is pronounced توجه کنید کلماتی مثل a یعنی a میخوایم بگیم یک، as برای مقایسه and then که نسبت رو داریم مقایسه میکنیم have the sound a. این کلمات استرس ندارن، یعنی فشار روشون نمیاریم وقتی که داریم جمله رو داریم میخونیم. اینها صدای a میدن. اگر میخواستیم غیر از این صدا بدیم و بگیم as خیلی بلند بگیم باید صدای ا میگرفتن، ولی از اونجایی که اونها اطلاعات کم ارزش تری هستن در جمله استرس نمیگیرن و با صدای کوتاهتری مثل شوا بیان میشن و صداهایی که ER هستن در انتها هم صدای میدن. جمله های پایین رو میخونیم بیشتر متوجه میشیم. 2.41 Listen and repeat the sentences, copy the rhythm and try to get the sound right. I'm busier than a year ago. I'm busier than a year ago. نمیگیم than. صدای ا براش نمیاریم چون strong نیست. استرسی نداره. اونهایی که استرس گرفتن bold شدن در جمله و رو خود همون کلمه هم استرس رو برای busier آورده که ب هست که استرس میگیره. I'm busier than a year ago. My life is more stressful than in the past. I work harder than before. I walk and talk faster. I'm not as relaxed as I was a few years ago. اگر برای تمرینش مشکل دارید اشکالی نداره. با گذشت زمان کم کم به این موضوع عادت میکنید و میدونید که چطور این رو تلفظ بکنید. خب میریم قسمت B. Are any of the sentences true for you? خب یه نگاهی هم به جمله ها بکنید ببینید که آیا این جمله ها در ارتباط با شما صحیح هستن یا خیر. Part 4. Speaking. A. Think about how life has changed over the last 3 to 5 years. فکر کنید که در طول 3 یا 5 سال گذشته زندگی شما چه تغییری یا چطور تغییر کرده. سوال خیلی مهمی هست. Think about how your life has changed present perfect over the تغییر کرده over the last 3 to 5 years. دقیقاً اشاره نکرده که اما 3 تا 5 سال پیش رو داره میگه. Read the questions below and think about your answers. سوالات زیر رو بخونید و حتما فکر بکنید و حتما هم پاسخ بدید. بعضی از نمونه هاش رو با هم صحبت خواهیم کرد. Number 1. Do you spend more or less time on these things? Say why. از اونجایی که باید زندگی حالمون رو با گذشتمون مقایسه بکنیم over the last 3 or 5 years ago در طول 3 یا 5 سال گذشته باید این رو بیایم مقایسه بکنیم. باید بگیم که الان more یا less time روی این چیزها وقت میذاریم. زمان بیشتری میذاریم یا زمان کمتری میذاریم. For example, on working or studying. میتونید پاسخ بدید I spend more time on studying because I am a student and I have to get my degree. و یا
Do you spend more time getting to work or school? Yes, I have to spend more time nowadays, or school for example, because my office or my school is far away now. While sitting in traffic, I spend for example more time sitting in traffic. زمان بیشتری رو الان در ترافیک میگذرونم. به خاطر اینکه چی؟ Why حالا میگید که محل کارتون دور هست یا نزدیک شده. Talking to friends, I spend less time talking to friends. زمان کمتری رو برای صحبت با دوستان میذارم because I think it's a way of wasting time. فکر میکنم که این یک وقت تلف کردنه. و بقیه meeting friends، وقت برای ملاقات دوستانتون گذاشتن. being online، زمان آنلاین بودنتون کمتر یا بیشتر شده. sleeping, cooking, shopping, eating, using your phone و using your computer. باید صحبت بکنید که do you spend more time or less time on, for example, your computer or on your phone, and why? Number 2, do you have more or less free time? نسبت به گذشته. Okay, compared to the past time, or for example 3 or 5 years ago, do you have more or less free time? زمان بیشتر یا زمان بیکاری بیشتر یا کمتری دارید. Free time or leisure time. whyش رو هم بگید به خاطر چه چیزی. Number 3, what don't you have time for nowadays? امروزه وقت برای انجام چه کارهایی نداری. What don't you have time? وقت براشون نداری. Don't آورده دقت بکنید. اگر سوال باشه What do you have time for nowadays? امروزه برای چه چیزهایی وقت داری. What would you like to have more time for? دوست داری که برای چه چیزی وقت بیشتری داشته باشی. خب اینا رو با نگاه به گذشته‌تون حتما صحبت بکنید. Part B, answer the questions with a partner whose life has changed more. ببینید که زندگی کدومی که از شماها تغییر بیشتری کرده. میریم قسمت 5. A. You are going to listen to an expert talking about how to live your life more slowly. Look at her 5 main tips. Good ideas. Guess what the missing words are. قراره که به یه فایل صوتی گوش بکنید که در اون یک کارشناس صحبت میکنه در ارتباط با اینکه چطوری بتونید زندگیتون رو سرعتش رو کمتر بکنید. Look at her 5 main tips. به تیپ های اصلی اون گوش کنید. تیپ ها good idea هستن، ایده های خوبش هستن. و حدس بزنید که کلماتی که جا افتادن و نیستن چه کلماتی هستن. قبل از اینکه به فایل گوش بکنیم انجام بدیم، بعد با فایل 2.42 چک میکنیم. Number 1, whatever you are doing. هر کاری که حالا داری انجام میدی یعنی مهم نیست. Whatever یعنی هر چیزی. Whenever هر وقتی. Whoever هر کسی. Whatever you are doing, just try to slow down and enjoy it. فقط سعی کن که slow down یعنی سرعتتو کم بکن و ازش لذت ببر. Make a list of 3 things that are most important for you. لیستی از 3 تا چیزی که برای شما مهمترین هستن رو بسازید. Example, make sure that you spend enough time with your family and have time for reading and sports. Number 3, don't try to do 2 things at the same time. سعی کن که هیچ وقت 2 تا چیز رو همزمان با هم انجام ندی. Number 4, sit down and do nothing for half an hour every day. هر روز بشین و نیم ساعت هیچ کاری انجام نده. Sit down and do nothing. Do nothing رو یادتون میاد. Nothing رو در درس گذشته کار کردیم. با فعل مثبت اومده. Do nothing یعنی کاری انجام نده. مفهومش منفیه اما با فعل مثبت اومده. For half an hour برای نیم ساعت every day. هر روز. Be near water. نزدیک آب باش. یعنی river or sea. B 2.42, listen and check, then listen again and write one example for each tip. خب بعضی از مثال ها رو گفتیم، پاسخ ها رو هم چک بکنید. برای هر کدوم از اینها مثالی هم میتونید بزنید. C, are there any tips that you think you might use? Why or why not? پیشنهاد میکنم که بعد از اینکه خوب لسنینگش رو انجام دادید، تمرینش رو انجام دادید، به پیج 120 and 121 مراجعه بکنید. آدیو سکریپتش هست 2.42 و سعی کنید که اون رو خوب گوش کنید و اگر میتونید نکته برداری کنید و سپیکینگش رو هم انجام بدید، یعنی بیایید صحبت بکنید، چون نکات خیلی خوبی داره در مورد everyday life هست و میتونید در مصاحبه ها و یا سوالاتی که از شما پرسیده میشه اینها رو
استفاده بکنید. امیدوارم این درس هم براتون مفید واقع شده باشه. خسته نباشید. تا درس بعد 5B. خدا نگهدار. به نام خدا. Unit 5B. Superlative cities. شهرهای عالی یا شهرهای برتر. در گرامر Unit 5B superlatives plus ever plus present perfect رو کار میکنیم. یعنی صفتهای عالی رو در مرحله اول کار میکنیم، بعد با ساختار ever و present perfect در رابطه با superlative آشنا میشیم. vocab describing a town or city هست که در انتهای کتاب یک ویدیو کلیپ جدا از این درس هست. شهر و یا شهرستان رو میخوایم توصیف بکنیم که کمک میکنه برای رایتینگ شما و vocab شما هست. word and sentence stress بخش pronunciation هست که در بحث سوپرلاتیو ما چطور کلمات رو در جمله استرس میدیم. در قسمت بابل What did you think of Rio؟ ریو اسم شهر هست. What did you think of Rio؟ نظرت در مورد ریو چی بود؟ و پاسخ It's the most beautiful city I've ever been to. زیباترین شهریه که من رفتم یا دیدم. خب میریم قسمت پایین. Number 1. Grammar. Superlatives plus ever plus present perfect. Look at the photos of 5 US cities. What do you know about them? Have you been to any of them? به تصاویر سمت چپ که 5 شهر از ایالات متحده هست نگاه کنید. What do you know about them؟ در موردشون چی میدونید؟ و have you been to any of them؟ یعنی به هیچ کدوم از این شهرها رفتید یا نه. ساختار have you been رو گفتیم یعنی رفتن و برگشتن. شهرها هم به ترتیب از بالا شیکاگو، واشنگتن دی سی و نیو اورلینز و میامی و مینیاپولیس سنت پال. Read the article. With the partner, guess which city from A goes in each blank. خب مقاله پایین رو میخونیم و بعد بگیم که اسم کدومی که از این شهرها در قسمت خالی قرار میگیره. با هم میخونیم Travel survey gives its verdict on American cities. Travel survey تحقیق و بررسی هست در مورد سفر یا مسافرت. Gives its verdict. Verdict در دادگاه به معنی رأی میشه و به صورت عمومی opinion یا نظر هست. نظرش رو این تحقیق اعلام میکنه. در مورد چی؟ On American cities. در مورد شهرهای آمریکا یا آمریکایی. New York City is the dirtiest city in the US, says a survey by travel website Travel and Leisure, but it is the most stylish city and it has the best musicals. نیویورک سیتی کثیف‌ترین شهر در ایالات متحده است. آلوده تر نه، دقت داشته باشید. dirtiest city. says a survey. یه سروی این رو داره میگه، یه تحقیقی داره میگه که توسط travel website انجام شده. وبسایت سفر هست و این اسمش هم travel and leisure هست، یعنی مسافرت و تفریح. But it is the most stylish city. اما بروزترین یا به مدترین شهر هم هست. And it has the best musicals. و بهترین میوزیکالز رو داره، یعنی بهترین برنامه ها یا فیلم های همراه با رقص رو داره، یا سالن هایی که میوزیکالز هستن، برنامه های رقص و شادی رو اجرا میکنن. The most stylish, the best musicals داره بهترین رو میگه و the dirtiest یعنی کثیف‌ترین در قسمت بالا. According to the survey, travelers say that طبق این تحقیق مسافران میگن که و میاد پایین قسمت 1, 2, 3, 4, 5 باید اسم شهرها رو بیاریم. اسم شهرها از سمت چپ هست. متن روبرو رو میخونیم. Travel really can transform your life and these are a few of the trips that can make it happen, says a travel and leisure editor. یه سردبیر این سایت مسافرت و تفریحی میگه سفر واقعا میتونه زندگی شما رو تبدیل کنه، تغییر بده. Transform your life. You know that travel can broaden your mind. سفر میتونه ابعاد فکری شما رو گسترده کنه، گسترش بده. And these are a few of the trips that can make it happen. یا چند تا سفری هست که میتونه شما رو تغییر بده یا این تغییر رو در شما به وجود بیاره. Number 1 has the best museums. بهترین موزه ها رو داره. استرس museums روی the best museum. بهترین موزه ها واشنگتن دی سی.
واشنگتن دی سی بهترین موزه ها رو داره. Number 2 is the friendliest city. Friendly یعنی مهربان، صمیمانه، حالت دوستی رو نشون میده. Is the friendliest city. مهربان ترین یا صمیمانه ترین شهر هست، یعنی مردمش با محبت ترین مردم هستن. Number 2 New Orleans the friendliest city. Friendliest city یعنی مهربان ترین، صمیمانه ترین و از لحاظ اخلاقی و رفتاری مردم میگه. New Orleans the friendliest. Friendly friendliest با حرف تعریف ده هم باید بیایم بگیم. Number 3 Miami has the most aggressive drivers. شهر میامی پرخاشگرترین راننده ها رو داره. Aggressive the most aggressive. The most aggressive drivers. Number 4 has the best architecture. بهترین معماری رو داره. Chicago. Chicago has the best architecture. بهترین معماری رو داره. The best. Good. Better. The best. 5. Minneapolis is the cleanest city. Minneapolis or St. Paul is the cleanest city. Minneapolis و St. Paul دو شهری هستن که توین سیتیز هم بهشون گفته میشه. در دو طرف رودخونه میسیسیپی هست. C. Look at 1 to 5 in the survey and B. Think about your country or continent. Which cities would you choose? خب به شماره های 1 تا 5 در سروی در قسمت B نگاه بکنید و در مورد کشور خودتون یا قاره خودتون فکر بکنید. چه شهرهایی رو شما انتخاب میکنید و در اون number 1 to 5 میذارید. به عنوان مثال اسم شهرها رو حالا برای ایران نمیگیم، میگیم city A for example یا شهر الف. City A has the best museums in my country. City B for example is the friendliest city و به همین ترتیب تا انتها. D. Look at the bold superlative adjectives in the survey. How do you make the superlative of؟ به صفتهای سوپرلاتیو یا عالی که بولد شدن، برجسته شدن در تحقیق نگاه کنید و از روی اونها یک قانونی بسازید. مثل number 1 a one syllable adjective. صفت تکسیلابی چطوری ساخته میشه؟ میگیم the plus adjective plus est. مثل the cleanest. Number 2 a two syllable adjective that ends in y. صفت دو سیلابی که به y ختم میشه مثل friendly. y رو حذف میکنیم iest. the plus adjective plus iest مثل the friendliest. Number 3 a three syllable adjective. صفتی که سه سیلابی باشه مثل aggressive میگیم the most plus adjective the most for example aggressive. The most beautiful. زیباترین، پرخاشگرترین. Number 4 good and bad. Good and bad are the exceptions. اینها استثناء هستن. For good the superlative is the best and for bad the superlative is the worst. good رو به این شکل صرف میکنیم برای صفتهاش. خود صفت comparative و superlative. Good, better, the best. bad رو به این شکل bad, worse, W-O-R-S-E and the worst که اولی comparative هست و دومیش هم superlativeش میشه. page 134 grammar bank 5B learn more about superlatives and practice them. در قسمت 5B در مورد superlative صحبت میکنیم و مثال های بیشتری میزنیم. وبسایت مجموعه زبان ایران. Number 2 pronunciation word and sentence stress. تلفظ. A. Underline the stressed syllable and the bold adjectives. صفت هایی که در پایین اومده bold شده باید استرسش رو بیایم underline بکنیم. خود beautiful قسمت اول B. Beautiful. Expensive قسمت دوم expensive P استرس میگیره. Impatient patient impatient قسمت P و frightening قسمت اول. Exciting قسمت دوم روی سای exciting.
صفت بعدی interesting، قسمت اول first syllable interesting. و the last one romantic، روی م romantic. Part B 2.44 listen and check. Listen again and repeat the questions. Copy the rhythm. Which words are stressed? C. Work with a partner. Answer questions 1 with a sentence. B. Ask for more information. Change rules for question 2 etc. خب کاری که باید انجام بدیم این هست که پرونانسیشن این جمله رو ببینیم word and sentence stress رو و قسمت بالا ما خود کلمه رو که استرسش رو مشخص کردیم مثلا beautiful, expensive, impatient گفتیم هم که پیشوندی که اومده این رو تغییر نمیده همین شکل patient وقتی پیشوند ام هم گرفته منفی هم میشه بازم به همون شکل تلفظ میشه استرس یعنی روی همون کلمه استرس روی همون حروف و سیلابل هست و اما در جمله میخوایم جمله هایی که به این شکل هستن superlative هستن مثل the most beautiful city رو چطوری میخونیم سوالات به این شکله What's the most beautiful city you've ever been to استرس روی what's the most the حرف تعریف هست استرس نمیگیره most beautiful استرس میگیره beautiful city تا اینجا و you've ever been to you هم که از ضمایر هست استرس نمیگیره ever been to هم استرس میگیره پس what's اونهایی که استرس میگیره most beautiful city ever been to next what's most expensive thing ever bought who's most impatient person you know قسمت no you stress نمیگیره number 4 who's most generous person family number 5 what's most frightening movie ever seen what's most exciting sport ever played 7 what's most interesting book read recently what's most romantic restaurant ever been to خب معنی جمله ها شدن که مشخصه زیباترین شهری که شما تا حالا رفتی you've ever been to what's the most expensive thing you've ever bought گرونترین چیزی که تا حالا خریدی who's the most impatient person you know بی صبرترین یا ناشکیباترین فردی که تا حالا دیدی یا میشناسی و سخاوتمندترین شخصی که در خانواده شما هست کیه و frightening movie فیلم ترسناکترین فیلمی که شما تا حالا دیدی و هیجان انگیزترین ورزشی که تا حالا بازی کردی یا انجامش دادی جالبترین کتابی که اخیراً خوندی you've read recently read تلفظ میشه اینجا و romantic restaurant رومانتیک ترین رستورانی که تا حالا رفتی اینها رو میپرسید و دوستتون پاسخ میده و حالا میتونید چنج رول بکنید شما دوستتون بپرسه شما پاسخ بدید میتونید مثال ها رو به این شکل بگید The most beautiful city I've ever been to is Rio de Janeiro و سوال میپرسه دوباره When did you go there زیباترین شهری که من تا حالا رفتم ریو د ژانیرو بوده و دوستتون میپرسه When did you go there کی رفتی اونجا خب با هم میریم next page 39 3 reading and speaking A. Read the article. In pairs, answer the questions. مقاله رو بخونید و با دوستتون به سوالات پاسخ بدید. Number 1. What are the 3 tests? Do you think they are good ones? Which city do you think will be the friendliest or most unfriendly? All big cities are unfriendly, or are they? همه شهرهای بزرگ unfriendly هستن یعنی غیر دوستانه و غیر صمیمی هستن و میگه or are they آیا اینطوری هست Big cities often have a reputation for being rude, unfriendly places for tourists. شهرهای بزرگ اغلب معروف یا شهرت به این دارن که رود و unfriendly هستن مکانهای خشن و غیر صمیمی برای توریست ها هستن رود به معنی گستاخ جسور و غیره هم میشه unfriendly هم که غیر صمیمی و غیر دوستانه هست Journalist Tim Moore went to 4 cities London, Rome, Paris and New York City to find out if this is true
تیمور خبرنگار به 4 شهر لندن، روم، پاریس و نیویورک سیتی میره تا بیاد این حقیقت رو کشف کنه که آیا این موضوع درست هست یا نه. He went dressed as a foreign tourist and used 3 not very scientific tests to see which city had the friendliest and most polite inhabitants. He went dressed as a foreign tourist. یعنی اون ملبس به یک فارین توریست، یه لباس یک توریست خارجی، رفت به این شهرها و 3 تست رو استفاده کرد. Not very scientific یعنی خیلی هم علمی نبوده، بر پایه اصول علمی نبوده این تست ها. To see which city که ببینه کدوم شهر had the friendliest and most polite inhabitants که کدوم شهر صمیمانه ترین و مؤدب ترین ساکنین رو داره. Inhabitants که ساکنین هست یا residents میشه. The 3 tests were 3 تستش در پایین میاد. 3 تست این تست ها بوده. Number 1, the photo test. تست عکس. Tim asked people on the street to take his photo, not just one photo, but several, with his hat, without his hat, etc. Did he find someone to do it? تیم از مردم تو خیابون خواست که عکسشو بگیرن. نه فقط یه عکس، بلکه چندین عکس. با کلاهش، بدون کلاهش و غیره. آیا کسی رو پیدا کرد که این کار رو بکنه؟ Number 2. The shopping test. تست خرید. Tim bought something in a store and gave the salesperson too much money. در یه فروشگاهی تیم یه چیزی میخره و به فروشنده پول زیادی میده. Did the person give back the extra money? آیا اون شخص بقیه پول رو یا پول اضافه رو برمیگردونه؟ Number 3, the accident test. تست تصادف. Tim pretended to fall down on the street. Did anybody come and help him? Pretend یعنی وانمود کردن. Tim pretended to fall down. تیم وانمود کرد که زمین خورده. در خیابون. آیا کسی اومد و کمکش کرد؟ در قسمت B, Communication, the friendliest city, A, page 102, B, page 107, C, page 110. Read about what happened in London, Paris and Rome. خب ما باید به listening قسمت بالا گوش بکنیم، به تیمور ببینیم که چی میگه، موضوعش رو مسلط بشیم و آشنا بشیم. بعد میتونید شرحهای بعدی رو تو Communication حتما انجام بدید. برای Communication هم please refer to the set pages 102, 7 and 110 and read the text. I'm sure you'll find them easy and enjoyable. میریم قسمت 4 listening. 2:45. Now listen to Tim Moore talking about what happened in New York City. How well does New York City do in each test? تیم مور نمونه اولش که در مورد نیویورک سیتی بوده رو، فایل صوتیش رو کتاب آورده، گوش میکنید و باید به قسمت‌های پایین پاسخ بدید. نمونه‌های بعدی که شهرهای بعدی هست، لندن و پاریس و روم هست، در قسمت کمیونیکیشن تکستش اومده. تکستش هم ساده هست براتون، میتونید بخونید و از اون تکست ها و متونش لذت ببرید. به فایل صوتی 2.45 و هم گوش میکنیم. 2.45 First, I did the photo test. I asked an office worker who was eating his sandwich to take a photo of me. He was really friendly and said, "Of course I'll take your picture." When I asked him to take more photos, he said, "Sure, no problem." When he gave me my camera back, he said, "Have a nice day." Next, it was the shopping test. I went shopping near Times Square, and I bought an I Love New York t-shirt and some drinks from 2 different people. I gave them too much money, but they both gave me the exact change back. Finally, it was time for the accident test. For this test, I went to Central Park, and I fell down on the ground. I only had to wait about 30 seconds before a man came to help me. "Is this your camera?" he said. "I think it's broken."
حالا باید بگیم که شهر نیویورک این تستا رو چطور پاسخ میده؟ آیا خوب پاسخ میده یا نه؟ The photo test, which was the first test. 1. Who did he ask? اون از کی درخواست کرد؟ An office worker. از یک کارمند یا یک کارمند یک اداره درخواست کرد. Number 2. What did the person say? اون آدم چی گفت؟ Of course, I will take your picture. البته که عکستون رو میگیرم. Number 3. What happened when he asked for more photos? چه اتفاقی افتاد وقتی که اون برای تعداد عکسی بیشتری درخواست کرد؟ The man said, sure, no problem. اون آقا گفت که مطمئناً مشکلی نیست. The shopping test. تست فروشگاه یا تست خرید. Number 4. Where was the souvenir store? فروشگاه سوونیر یا لوازم سوغاتی کجا بود؟ Near Times Square. نزدیک تایمز سکوئر بود. What did he buy? اون چی خرید؟ He bought a t-shirt and drinks. یه تیشرت خرید و چند تا نوشیدنی. How many people did he buy souvenirs from? اون از چند نفر سوونیر خرید یا سوغاتی خرید؟ 2 people. از 2 نفر. Did he get the right change? آیا اونا بقیه پول درست رو بهش دادن؟ Yes. The accident test. تست تصادف. Where did he use the accident test? تست تصادف رو کجا استفاده کرد؟ In Central Park. He used the accident test in Central Park. در Central Park این تست رو انجام داد. Did anyone help him? Yes. What did the man say? اون آقا چی گفت وقتی که اومد کمک کنه؟ Is this your camera? I think it's broken. این دوربین شماست؟ فکر میکنم شکسته. خب این قسمت رو انجام دادیم. میریم قسمت C رو با هم صحبت کنیم. Think about the nearest big city to where you live. در مورد نزدیکترین شهر بزرگی که در نزدیکی شما هست و شما زندگی میکنید فکر کنید. Imagine you used the 3 tests there. تصور کنید که شما این 3 تا تست رو اونجا انجام دادید. What do you think would happen? فکر میکنید چه اتفاقی میافتاد؟ Is it a friendly city? آیا این شهر دوستانه و صمیمی هست؟ خب میتونید این تست رو انجام بدید یا اینکه تصور کنید و پاسخ بدید. میریم قسمت بالا A Part 3 Reading and Speaking. Number 1. What are the 3 tests که تستا رو گفتیم؟ The photo test, the shopping test, the accident test. Number 2. Do you think they are good ones? I think they are good, although they are not very scientific tests. هرچند اونها تستای بر اساس اصول علمی نیستن اما خوبن. Number 3. Which city do you think will be the friendliest or most unfriendly? شما فکر میکنید که کدوم شهر صمیمی ترین یا دوستانه ترین میشه و کدوم یکیش هم غیر دوستانه ترین میشه؟ Friendliest و most unfriendly صفت هایی که مثل friendly هستن و یه پیشوندی میگیرن مثل آن، حالا ام یا غیره. میتونیم هم خودشون رو est بهشون بدیم مثل friendliest و یا اینکه the most در ابتداشون بیاریم. هر دو صحیح هست. خب بریم قسمت 5 vocabulary. 5 vocabulary. Describing a town or city. Think about how to answer these questions about where you live. Compare with a partner. توصیف شهر یا شهرستان هست. ببینید که چطور میتونید شهرتون رو توصیف بکنید. Do you live in a village, a town or a city? شما در یه روستا، در یه شهر و یه شهر بزرگتر زندگی میکنید. Where is it? کجا هست؟ یعنی موقعیت مکانیش چطور هست؟ کجاه؟ How big is it? اندازه شهرتون رو میگید یا روستاتون رو میگید. What's the population? جمعیتش چقدر هست؟ What is it like? چطوریه؟ از لحاظ ساختاری شهرتون چطور شهری هست؟ خب برای انجام این کار میتونید به Part B 156 Vocabulary Bank Describing a Town or City مراجعه کنید. در اونجا ویدیو کلیپی هست که در مورد یک شهری صحبت میکنیم و شما میتونید از روی اون الگو سازی کنید و برای شهر خودتون استفاده کنید اون رو. Number 6 Writing Page 114 Writing Describing where you live Write a description of the place where you live. Writing هم در ادامه همین موضوع هست. یه رایتینگی در صفحه 114 داریم. جایی که ما زندگی میکنیم رو میتونیم توصیف بکنیم. درس خیلی خوبی هست. از روی اون هم میتونید الگو برداری کنید و در مورد شهر خودتون حالا با تبدیل یا تغییر مقادیر و یا حالا اسامی میتونید
استفاده کنید برای همیشه. Number 7 2.49 song Nobody Does It Better. میتونید به فایل صوتیتون گوش کنید که این سانگ هم بای کارلی سایمن هست 1997. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 5 C. How much is too much? خیلی زیاد چقدره؟ در Unit 5 در زمینه grammar quantifiers to not enough رو کار میکنیم که کمیت نما هستن، مقدار رو نشون میدن. و vocab health and the body سلامت و بدن، pronunciation صداهای آ کوتاه، او، آی و ا رو خواهیم داشت. در قسمت بابل I watch too much TV. من خیلی تلویزیون تماشا میکنم. I don't spend enough time in the sun. من به اندازه کافی توی آفتاب نمیرم یا وقت نمیذارم برای توی آفتاب رفتن. خب بریم قسمت 1 speaking. With a partner answer the questions below. خب با یه نفر باید مچ بشید و سوالات زیر رو بپرسید و پاسخ بدید، یعنی باید سپیکینگ واقعی داشته باشید. Diet and lifestyle questionnaire. خب پرسشنامه رژیم غذایی و سبک زندگی هست. lifestyle سبک زندگی هست. What kind of lifestyle do you have? چه نوع سبک زندگی دارید؟ Or what kind of diet do you have? Number 1. Do you drink coffee? آیا قهوه می نوشید؟ How many cups do you drink a day? هر روز چند فنجون می نوشید؟ What kind of coffee? چه نوع قهوه‌ای؟ What time do you drink your last cup of the day? آخرین فنجون روزتون رو کی می نوشید؟ خب باید به اینا بتونید پاسخ بدید. حتما این کار رو بکنید. به هیچ عنوان بدون پاسخ دادن این قسمت ها از این قسمت رد نشید، چون کلا کتاب امریکن انگلیش فایل هر 4 مهارت رو میخواد با شما کار بکنه و اگر شما از مهارتی به همین شکل بخواید بگذرید نتیجه نهایی رو نخواهید گرفت. Do you drink coffee? Yes, I do. No, I don't. How many cups do you drink a day? For example, I drink 2 cups of coffee or 3 cups of coffee or I never drink coffee. What kind of coffee? For example, I drink cappuccino or latte. What time do you drink? I drink my last cup of coffee, for example, at 4 in the afternoon. ساعت 4 بعد از ظهر آخرین فنجون قهوه‌ام رو میخورم. Number 2. How much time do you spend a day in the sun? In the winter, in the summer, when you are on vacation? Do you always wear sunscreen? چقدر وقتتون رو توی آفتاب میگذرونید؟ در زمستان، در تابستان، وقتی که در تعطیلات هستید؟ و آیا همیشه پماد یا کرم ضد آفتاب میزنید؟ Do you always wear sunscreen? Sunscreen یعنی پماد ضد آفتاب یا کرم ضد آفتاب. استفاده لوازم آرایشی هم میتونیم از wear استفاده کنیم. For example, she wears makeup. اون لوازم آرایشی استفاده میکنه یا آرایش میکنه. So the answers, how much time do you spend? For example, I spend 2 hours in the sun. In the winter, I spend more time. Or in the summer, I spend less time in the sun. When you are on vacation, it depends, for example. Do you always wear sunscreen? No, I don't always wear sunscreen. I only wear sunscreen when it is too hot. Number 3, do you play a lot of video or computer games? آیا بازی های کامپیوتری و ویدیویی زیادی بازی میکنید یا مقدار زیادی بازی میکنید؟ What are your favorite games? بازی های محبوبتون چیه؟ How much time do you spend a week playing them? در یک هفته چقدر وقت میذارید که بازی های کامپیوتری رو بازی بکنید؟ خب میتونید به این سوالات پاسخ بدید. Yes, I do. No, I don't. Your favorite games میتونید نیمشون رو بگید. For example, Clash, for example, is my favorite game. How much time a week? For example, I spend 4 hours a week, or your own answer. 4. How often do you eat chocolate? What kind of chocolate do you prefer? Milk, white, or dark? هر چند وقت یه بار شما شکلات میخورید. چه نوع شکلاتی رو ترجیح میدید؟ شیری، سفید یا تلخ؟ For example, I eat chocolate once a day or twice a day.
What kind of chocolate? I prefer dark chocolate به عنوان مثال. خب number 5. How many hours a day do you watch TV during the week on weekends? What kinds of TV shows do you watch regularly? هر روز چقدر تلویزیون تماشا میکنید؟ در طول هفته، در آخر هفته و اینکه چه نوع برنامه‌های تلویزیونی رو به صورت مرتب شما تماشا میکنید. For example, I watch television, for example, 2 hours during a day or on weekends. What kind of TV shows? I watch documentaries, action movies, or cartoons or animated movies. خب به این سوالات پاسخ دادیم. حتما از این نمونه ها استفاده بکنید در سپیکینگتون به هر شکلی که امکان داره. میریم قسمت B. Do you think any of your habits are unhealthy? شما فکر میکنید که هیچ کدوم از این عادات شما ناسالم هستن؟ Do you think any of your habits are unhealthy? Healthy, unhealthy. خب بریم قسمت 2. Reading and listening. A. Read the article once. Does it change what you think about your answers to the questionnaire? آرتیکل رو یک بار بخونید، متن رو. آیا خوندن این متن نظر شما رو در ارتباط با پاسخهایی که به کوئسشنر سمت چپ دادید تغییر میده؟ B. Read the article again. Look at the highlighted words related to health and the body. Match them to a picture or definition. خب آرتیکل رو دوباره بخونید. کلماتی که هایلایت شدن و در ارتباط با سلامت و بدن هستن رو ببینید و اونها رو با یه تصویر یا definition تعریف هست بیایید اون رو مچ بکنید. اگر در اینترنت خواستید معنای کلمه ای رو پیدا بکنید که در دیکشنریتون نیست و میخواید اون definitionش رو بدونید، حتما در گوگل تایپ بکنید. مثلا کلمه cover رو نمیدونید، می‌نویسید cover definition، تایپ میکنید cover definition or define cover. به این صورت و گوگل به شما نزدیکترین و بهترین معانی رو خواهد داد. Number 1. Bones. استخوان‌ها. Bones. B-O-N-E-S. Number 2. Face. Face. Number 3. Brain. مغز هست. Number 2 هم که صورته. 4. Noun. It covers the outside of a person's body. اسم هست. از لحاظ قسم کلمه پاسخ ما اسم هست، یعنی فعل نیست، صفت نیست و میگه که قسمت بیرونی بدن شما رو میپوشونه. The answer is skin. پوست. Skin. S-K-I-N. Number 5 is a verb. To stop something from happening. این یه فعله. جلوی اتفاق چیزی رو گرفتن یا رخ دادن چیزی رو گرفتن is prevent. To prevent something from happening. Prevent. P-R-E-V-E-N-T. جلوگیری کردن هست. Number 6 is a noun. Something that makes you unwell. چیزی که شما رو ناخوش میکنه. The answer is illness. بیماری. I-L-L-N-E-S-S. Number 7 is an adjective. Feeling worried or nervous. احساس نگرانی و عصبی بودن داشته باشید. adjectiveش میشه anxious. مضطرب. A-N-X-I-O-U-S. anxious. anxiety. anxious به این شکل. خب میریم سراغ متن. Everything bad is good for you. هر چیز بدی برای شما خوب هم هست. Coffee. We all know that a cup of coffee helps to wake you up in the morning, but several studies show that drinking coffee helps to prevent some illnesses like diabetes and Parkinson's disease. مورد اول رو در مورد قهوه صحبت میکنه و میگه هممون میدونیم که یه فنجون قهوه کمک میکنه تا در صبح بیدار بشیم، اما چندین مطالعه یا تحقیق نشون داده که نوشیدن قهوه در جلوگیری از چند بیماری مثل بیماری دیابتیس که دیابت هست و پارکینسون جلوگیری میکنه. Experts say that you can safely drink 3 cups of espresso during the day, but if you drink
too much coffee, it can make you feel anxious or keep you awake at night. کارشناسان میگن که شما میتونید با خیال راحت 3 فنجان قهوه اسپرسو رو در طول روز بخورید، اما اگر خیلی قهوه بخورید drink too much coffee یعنی بیش از حد نیازتون it can make you feel anxious باعث میشه که شما مضطرب بشید or keep you awake at night و یا اینکه شما رو در طول شب بیدار نگه داره. prevent جلوگیری کردن، illnesses بیماری ها، anxious مضطرب. sunlight نور آفتاب. Spending a long time in the sun is dangerous and can give you skin cancer. سپری کردن زمان زیادی یا طولانی در زیر نور خورشید خطرناکه. is dangerous. long time زمان زیاد. in the sun در زیر نور آفتاب رو میگیم in the sun و میتونه باعث سرطان پوست بشه برای شما. can give you skin cancer. skin پوست، cancer سرطان. But on the other hand, not spending enough time in the sun is also bad for you because sunlight helps us to produce vitamin D. اما از طرف دیگه، این رو قبلا گفتیم، on the other hand اصطلاح خوبی هست برای writing. But on the other hand و بعدش یک کاما و یه فاصله و ادامه جمله. اما از طرف دیگه اگر به اندازه کافی زیر نور خورشید قرار نگیرید not spending enough time بعد از enough اسم اومده in the sun در زیر نور آفتاب is also bad for you این هم برای شما بد هست because sunlight به خاطر اینکه نور خورشید helps us to produce vitamin D به ما کمک میکنه که ویتامین دی تولید بکنیم یعنی در بدنمون تولید ویتامین دی بشه با استفاده از نور خورشید. This vitamin is important for strong bones and a healthy immune system and it also makes people feel happier. این ویتامین برای داشتن استخوان‌های محکم یا قوی for strong bones and a healthy immune system. immune یعنی ایمنی. سیستم ایمنی سالم نیاز هست یا مهم هست. And it also makes people feel happier. و همچنین باعث میشه که انسان‌ها یا آدم‌ها احساس شادتری داشته باشن. Nowadays, many people don't get enough sunlight because they wear sunscreen all the time, especially on their faces. امروزه بسیاری از مردم به اندازه کافی از نور خورشید استفاده نمی‌کنن به خاطر اینکه تمام وقت سانسکرین استفاده میکنن کرم ضد آفتاب به ویژه on their faces به ویژه روی صورتاشون. However, don't spend too long in the sun. 15 minutes a day without sunscreen is a healthy amount and not at midday. اگرچه وقت خیلی زیادی رو هم در نور آفتاب نذارید. 15 دقیقه در روز بدون پماده یا بدون کرم ضد آفتاب مقدار سالم و مناسبی هست. is a healthy amount مقدار هست. and not at midday و این را هم نباید در میانه روز یا ظهر انجام بدید. skin پوست skin cancer سرطان پوست bones استخوان‌ها و faces صورت‌ها. and the last one computer games بازی‌های رایانه‌ای. You probably worry about how much time you or your children waste playing computer games. احتمالاً شما نگران این هستید که شما و بچه‌هاتون چقدر زمان دارید بر روی بازی‌های رایانه‌ای تلف می‌کنید. But in fact, some studies show that these games can help us learn important skills. اما در واقع but in fact در حقیقت چند تحقیق یا مطالعه نشون میدن که این بازی ها به ما کمک میکنن که مهارت های مهمی رو بیاموزیم یاد بگیریم can help us learn important skills. It seems that computer games stimulate the brain and that people who often play them are probably better at solving problems and making quick decisions. It seems that به نظر میرسه که
بازی های رایانه‌ای stimulate the brain. brain یعنی مغز. stimulate یعنی تحریک کردن، برانگیختن. این بازی ها مغز رو برمیانگیزن یا تحریک میکنن. and that people who often play them و اینکه مردمی یا کسانی که اونها رو بازی میکنن are probably better احتمالاً بهتر هستن در چه کاری؟ at solving problems and making quick decisions در حل مشکلات و تصمیم گیری های سریع making quick decisions. But don't spend too many hours in front of the computer, not more than about 2 hours a day. اما زمان خیلی زیادی رو در برابر کامپیوتر نگذرونید و این کار رو بیش از 2 ساعت در روز انجام ندید. خب خسته نباشید، این متن رو با هم انجام دادیم. میریم ادامه درس. Next page. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. 41. Part C 2.50 Listen and check practice saying the words. قسمت 250 رو اگر گوش کنید پاسخ سوال B صفحه مجاور هست، یعنی قسمت 2 reading and listening هست که با هم کار کردیم. تا شما گوش کنید و حتما تمرین کنید اینها رو. D. Now cover the text. Can you remember? 1. What is good about coffee, sunlight, and computer games? 2. What you need to be careful about. خب در این قسمت بعد از اینکه این تکست رو ما خوندیم میخوایم ببینیم که آیا به خاطر میارید در مورد سوالات 1 و 2 What is good about coffee, sunlight, and computer games? For example, the good things about coffee, it can wake you up. It helps you prevent some illnesses. Good about sunlight, helps produce vitamin D, good for bones and healthy immune system, and makes you feel happier. Some good things about computer games, it can stimulate the brain. It helps learn important skills. For example, solving problems and making quick decisions. And question 2, what you need to be careful about? The bad points about coffee, it can make you feel anxious or keep you awake at night. About sunlight, too much sunlight can give you skin cancer. And bad things about computer games, it can waste your time. Okay. Part E 2.51 with a partner decide in what ways you think chocolate and watching TV could be good for you. Listen to a radio program and check your answers. Part F. Listen again, answer the questions. Number 1. What does chocolate have in common with grape juice? شکلات وجه مشترکش با آب انگور چی هست؟ It contains antioxidants. It contains antioxidants که آنتی اکسیدان هست. Contain یعنی محتوی بودن، دارا بودن. Number 2, what kind of chocolate is A. Good for you? Dark chocolate is good for you. B. Not good for you. Milk and white chocolate aren't good for you. پس شکلات تلخ براتون خوبه، شکلات سفید و شیری براتون خوب نیست. Number 3. How are TV series different from the ones 20 years ago? Why is this good for us? They are complicated and very smart. They can help to make us more intelligent. Number 4. What can we learn from reality TV shows? از برنامه‌های reality TV shows چی یاد میگیریم؟ How people behave in groups. We learn how people behave in groups که مردم در گروه‌های اجتماعی چطور رفتار میکنند. Number 3. Grammar. Quantifiers. 2. Not enough. کمیت نماها رو در گرامر داریم. 2 و not enough. Can you remember how to use much, many, etc. in pairs? Choose the correct word or phrase for each sentence. Say why the other one is wrong. قبلا در مورد ماچ و منی صحبت کردیم. ماچ گفتیم برای اسامی غیر قابل شمارش میاد. منی برای اسامی قابل شمارش هست. How many cups of coffee do you drink a day? How many
cups of coffee یعنی فنجان قهوه. cups حالت اس رو گرفته، حالت جمع هست، پس قابل شمارش هست که جمع شده و میگیم how many cups of coffee do you drink a day. روزانه چند فنجون قهوه می نوشی. Number 2, I don't spend much time in the sun. زمان گفتیم غیر قابل شمارشه. زمان زیادی رو در آفتاب یا نور آفتاب نمیگذرونم. I don't spend much time. Number 3, I eat a lot of or many chocolate. کدومش صحیح هست؟ میگیم چاکلت اینجا غیر قابل شمارش هست. بنابراین a lot of باید برش بیاریم. a lot of با اسامی قابل شمارش و غیر قابل شمارش میاد. a lot of water, a lot of wine, a lot of books. اما many برای اسامی فقط قابل شمارش میاد. Number 3, I eat a lot of chocolate. a lot of رو با countable و uncountable noun میاریم. a lot of chocolate. many نمیتونیم اینجا بیاریم چون اینجا chocolate غیر قابل شمارش هست. I eat a lot of chocolate. اینجا غیر قابل شمارشه، تونستیم a lot of بیاریم. اگر یه مثال دیگه هم برای a lot of میخوایم بیاریم که countable باشه، مثلا I read a lot of books. من کتابای زیادی میخونم. Number 4, drinking a little grape juice can be good for you. نوشیدن کمی آب انگور براتون خوب خواهد بود. Drinking a little grape juice. grape juice مایعات هست و باید براش a little بیاریم. a few برای قابل شمارش هست. میدونید که مایعات رو غیر قابل شمارش میدونیم. Number 5, I only have a few computer games. من فقط یه چند تایی بازی رایانه‌ای دارم. a little برای غیر قابل شمارش میاد. computer games plural هست. وقتی علامت جمع داشته باشیم یعنی countable هست. پس a few computer games, a few friends, a few books. Number 6, my parents read a lot. پدر و مادر من خیلی میخونن، خیلی کتاب میخونن. a lot of نمیتونیم بیاریم. چرا؟ به خاطر اینکه میگیم که ما a lot رو با فعل بدون اس میاریم. یعنی چی؟ My parents read a lot. اینجا نقطه رو میذاریم، full stop، تموم میشه. پدر و مادر من خیلی زیاد میخونن. a lot بعد از فعل read اومده بدون اسم دیگه ای. اما اگر a lot of بگیم باید بعد از a lot of یه noun بیاریم، یه اسم بیاریم. مثلا my parents read a lot of books. پس بعد از a lot of باید یه noun داشته باشیم. این هم از تفاوت a lot و a lot of. و نکته هم که بگم خدمتون، بعضی از دوستان یه وقتایی a lot رو یه سره می نویسن. a lot باید حتما جدا از هم نوشته بشه. B. Look at some sentences from the reading and listening. Match the bold phrases in 1 and 2 to meanings A and B. جمله ها رو از متن آورده، جمله 1، جمله 2 و اینهایی که بولد شدن معانیشون در قسمت A و B پایین هست. باید اینها رو مچ کنیم. متن رو بخونیم. Don't eat too much chocolate or too many sugary snacks if you don't want to gain weight. شکلات خیلی نخور. چاکلت غیر قابل شمارشه. too much و too many sugary snacks. اسنک های شیرین یا قنددار زیادی نخور اگر نمیخواید که وزن اضافه بکنید. If you don't want to gain weight. Too much و too many به این معنا هست. More than you need or more than is good for you. بیشتر از اون چیزی که نیازتون هست یا بیشتر از اون چیزی که براتون خوب هست. So too much means more than you need. Too many برای قابل شمارش هست به خاطر snacks. Don't spend too long in the sun. زمان زیادی در آفتاب نگذرون. Too long in the sun. این هم به همون معنا هست. Too long in the sun یعنی بیشتر از حد معمول. زمان خیلی زیادی رو صرف نکن. Number 2, nowadays many people don't get enough sunlight. We're not active enough. امروزه بسیاری از مردم به اندازه کافی از نور خورشید استفاده نمی کنند. و جمله بعدی، ما به اندازه کافی فعال نیستیم. Don't get enough sunlight و not active enough ساختاره به این معنا هست. ساختاری هست به این معنا. Less than you need or than is good for you. کمتر از اون چیزی که شما نیاز دارید و یا کمتر از اون چیزی که براتون خوب هست. They don't get enough sunlight.
به اندازه کافی نور خورشید نمیگیرن. ما با ایناف میتونیم اسم و یا صفت بیاریم. اگر خواستیم اسم رو بیاریم، اسم رو باید بعد از ایناف بیاریم و اگر ادجکتیو خواستیم بیاریم، ادجکتیو باید قبل از ایناف قرار بگیره. مثل enough sunlight و یا اینجا active enough، hot enough، cold enough، busy enough. به این شکل صفت ها قبل از enough قرار می گیرند. Look again at the sentences with enough. What's the position of enough with a noun with an adjective? خب این رو صحبت کردیم. enough رو گفتیم به علاوه اسم هست و اینکه adjective plus enough میشه. میریم قسمت D. page 134 grammar bank هست. در صفحه 134 ویدیو کلیپش مراجعه میکنید. در مورد کوانتیفایر ها که کمیت نماها هستن to و not enough صحبت بکنیم و حتما تمریناتش رو انجام بدید. بریم قسمت بالا pronunciation. pronunciation and speaking. صداهای آ، او، آی و ا. cross out یعنی خط بکشید. روشو خط بزنید. The word with a different pronunciation. صدای آ رو اینجا داریم و میخونیم enough, much, none, busy. So you cross out busy. boot, few, should, to, food. should صدای او کوتاه هست. should رو باید روش cross out کنید. و صدای I. bike, try, diet, like, little. cross out the little. و صدای A. egg, many, any, healthy, water. You cross out water. Listen and check, practice saying the words. Part C. Ask and answer the questions with a partner. Say why. سوالاتی که در قسمت پایین اومده رو با دوستتون تمرین بکنید و چراییش رو هم بپرسید. مثلا Do you think you read enough? آیا شما به اندازه کافی میخونید؟ Do you think you read enough? پاسخ Not really. I only read school textbooks. But not for pleasure. نه واقعا. خیلی نه. فقط من کتابای درسی رو میخونم. Not for pleasure. برای سرگرمی و تفریح چیزی رو نمیخونم. And the questions. Do you think you read enough? آیا به اندازه کافی میخونید؟ Do you think you eat enough fruit and vegetables? Eat enough بعد از فعل. enough آوردیم بعدش چه چیزی رو؟ اسمشون رو هم میتونیم بیاریم. Fruit and vegetables به اندازه کافی میوه و سبزیجات میخورید. Do you play enough sports or exercise enough? آیا به اندازه کافی ورزش میکنید و یا تمرین به اندازه کافی انجام میدید؟ Do you drink enough water? آیا به اندازه کافی آب می نوشید؟ Do you have enough free time? به اندازه کافی وقت آزاد دارید؟ Do you eat too much fast food? آیا خیلی زیاد فست فود می خورید؟ Too much. Do you spend too much time online? آیا زمان خیلی زیادی رو آنلاین می گذرونید؟ Do you spend too much money on things you don't need? آیا پول زیادی رو برای چیزهایی که لازم ندارید می گذرونید؟ Do you work or study too many hours? آیا ساعتهای بیشماری رو مطالعه می کنید یا کار می کنید؟ Do you have too many clothes? آیا لباس بیش از حد دارید؟ بیش از اندازه دارید؟ Do you do too much housework? آیا کار خونه زیادی رو انجام میدید؟ Do you get too much homework? آیا تکلیف در خونه زیادی بهتون میدن یا نه؟ خب این قسمت یونیت 5C به پایان میرسه. تا درس بعدی Practical English The Wrong Shoes. خدا نگهدار. به نام خدا. Unit 5 Practical English The Wrong Shoes Episode 3 Part 1 Rob has a problem. Rob مشکلی داره. خب بدونید که تا اینجا راب به نیویورک اومده با هالی و جنی هست و در این قسمت ببینیم که بحث لباس هست، خرید کفش هست، کفش ورزشی هست و سایز و غیره رو یاد میگیریم. بریم قسمت پایین و فایل صوتی. A 2.55 Watch or listen to Rob and Holly and answer the questions. در این قسمت شما میتونید به فایل صوتی گوش کنید و یا فایل تصویری رو با هم نگاه کنیم. ترجیحاً فایل صوتی رو ابتدا بگیرید گوش بکنید که لسنینگتون رو قوی کنه. بعد فایل تصویری رو ببینید که کمکتون کنه در حل جاهایی که متوجه نشدید. و فایل تصویری رو با هم نگاه میکنیم بعد میایم سوالات رو پاسخ بدیم.
Sorry, I'm a bit tired this morning. You aren't exactly in good shape, are you? I know. I think I'm eating too much. Then eat less. It isn't easy. I eat out all the time, and the portions in American restaurants are enormous. You don't do enough exercise. I walk a lot. Walking isn't enough, Rob. Do you do anything to keep fit? I cycle when I'm in London. So, why don't you get a bike here? I'm only here for another 3 weeks. Anyway, my hotel's near the office. I don't need a bike. You know, Jennifer goes running all the time, before and after work. But I just think that running's so boring. I mean, where's the fun? Yeah, I'm not very keen on running. So, why don't you play basketball with me and my friends? Okay, that's a great idea. But I don't have any trainers. Trainers? Sneakers. You can buy some. Is there a sports shop near here? Sure, there's one across the street. Okay, number one. What reason does Rob give for why he isn't in shape? راب چه دلیلی میاره برای اینکه وضعیت جسمانیش خوب نیست و یا اینکه فیت نیستش؟ چه دلیلی رو ارائه میکنه به هالی؟ He says he is eating too much. اون میگه که داره خیلی غذا میخوره. Too much. He is eating too much. در درس کار کردیم یعنی مقدار خیلی زیاد غذا میخوره. More than enough داره غذا میخوره. Number two, why does he find it difficult to eat less? چرا براش سخت هستش که کمتر غذا بخوره؟ To eat less. Because he eats out all the time in New York and the portions are very big. به خاطر اینکه اون تمام وقت در بیرون غذا میخوره توی شهر نیویورک و the portions are very big. Portions همون پرس غذایی هست. مقدار استاندارد غذایی هست که در آمریکا پرس ها بزرگتر هستند نسبت به لندن. Number three, how does he keep fit in London? راب وقتی که توی لندن هست چطوری خودش رو روی فرم نگه میداره؟ He cycles or rides a bike in London. Cycle به عنوان فعل دوچرخه سواری کردنه. He cycles اون دوچرخه سواری میکنه or rides a bike in London. Number four, why doesn't he do the same in New York? چرا همین کار رو توی نیویورک انجام نمیده؟ Because he doesn't have a bike. He lives near the office and is only going to stay for another 3 weeks. به خاطر اینکه اون دوچرخه نداره و در نزدیکی اداره یا محل کارش زندگی میکنه و فقط قراره که 3 هفته دیگه اونجا بمونه. Number 5. How does Jenny keep fit? جنی چطوری خودش رو روی فرم نگه میداره؟ She goes running before and after work. اون قبل از کار و بعد از کار میره و در پارک میدوه. Number 6. What does Holly think about this? هالی نظرش در مورد این موضوع چی هست؟ Holly thinks running is very boring. هالی فکر میکنه که دویدن کسالت آوره، خسته کننده است. Number 7. What does Holly suggest that Rob could do? هالی پیشنهاد میکنه که راب چه کاری انجام بده؟ He could play basketball with Holly and her friends. اینکه راب میتونه با هالی و دوستان هالی بسکتبال بازی کنه. Number 8. What does Rob need to do first? لازمه که راب اول چه کاری انجام بده؟ He needs to buy some sneakers or trainers in British English. لازمه که اول یه جفت سنیکرز که کفش ورزشی هست و امریکن هست و یا ترینرز که به بریتیش هست بخره. اما قسمت پایین American and British English, sneakers, American English, trainers, British English. سنیکرز همون کفش ورزشی هست که در امریکایی بهش میگن و در بریتیش انگلیش به همین کفش ورزشی میگیم trainers. در امریکن انگلیش میگیم store به فروشگاه و بریتیش انگلیش shop. Part B 2.56. Look at the box on making suggestions. Listen and repeat the phrases. در قسمت پایین باکسی که اومده
جملاتی رو در مورد پیشنهاد دادن آورده. به اینها نگاه بکنید، بخونید و تکرار کنید این عبارت ها رو. Making suggestions with why don't you. چرا این کار رو نکنیم؟ مثال why don't you get a bike. چرا یه دوچرخه نمیگیری؟ Why don't you get a bike? That's a good idea, but I'm only here for a month. ایده خوبیه اما من اینجا فقط یه ماه میمونم. و یا why don't you come and play basketball. چرا نمیای بسکتبال بازی کنی؟ چرا نمیای بسکتبال بازی کنی؟ Why don't you come and play basketball؟ و پاسخ That's a great idea. ایده خیلی خوبی هست. Practice making suggestions with a partner. با دوستتون پیشنهاد دادن ها رو بیاید تمرین کنید. For example, why don't you get a car here؟ و یا why don't you come and play cards? Why don't you come and watch TV? You have problems remembering English vocabulary. Tell B. Make 2 suggestions. Respond. If you don't think it's a good idea, say why. Change roles. You are a foreigner in A's country. You have problems meeting new people. این نقشه رو میتونید با دوستتون بازی کنید و جابجاش بکنید، رولتون رو هم عوض کنید. Part 2 Vocabulary Shopping. Do the quiz with a partner. کویزی در اینجا آمده. Shopping quiz هست. Number 1. What 4 letters do you often see in clothes that tell you the size? اون 4 تا حرفی رو که در لباس ها میبینید و سایز لباس رو به شما میگن چیا هست؟ خب میدونید S, M, L and XL هست. S is for small, M is for medium, L is for large and XL is for extra large که خیلی بزرگ هست. Number 2, what do the letters mean؟ که گفتیم S برای small کوچیک هست، M medium متوسط، L large هست و XL که X large هست، یعنی همون extra large هست، خیلی بزرگ. What's the name of the room where you can try on clothes؟ جایی که اتاقی که شما میرید و لباسا رو میتونید چک بکنید چی هست اسمش؟ Changing room or fitting room. What's the name of the piece of paper a salesperson gives you when you buy something؟ یه تیکه کاغذی هست یا یک برگه‌ای هست که فروشنده وقتی که شما چیزی رو میخرید به شما میده. اسم اون چی هست؟ Receipt. It is a receipt. Number 5. How do you say these prices؟ این قیمت ها رو چطور میگید؟ For example, number 1. 25 pounds 99 p یا pence هست. این علامت هم که pound هست. p pence هست اینجا 75p و $45 15 cents این علامت سنت هست، کوچکتر از دلار هست و این هم که علامت یورو هست 12 euros and 50 cents. Taking something back to a store. پس دادن چیزی به فروشگاه. باز پس بردن چیزی به فروشگاه میشه taking something back to a store. 2.57 cover the dialogue and watch or listen. Answer the questions. به فایل تصویری این قسمت نگاه میکنید و بعدش با هم سوالات رو پاسخ خواهیم داد و ادامه تمرین. Number 1. What's the problem with Rob's sneakers؟ مشکل کفش‌های ورزشی راب چی هست؟ They're too small. اونا خیلی کوچیک هستن. What does he do in the end؟ در انتها یا آخر کار چه کاری انجام میده؟ He exchanges them for another pair. اونا رو با یه جفت دیگه عوض میکنه. Part B. Watch or listen again. Complete the you hear phrases. خب قسمت you hear داریم و you say اونهایی که میشنوید یعنی به شما گفته میشه هست و اونهایی که شما میگید هست. Can I help you sir؟ میتونم کمکتون کنم. Yes, do you have these in an 8؟ بله، سایز 8 این کفشا رو دارید؟ Just a minute. I'll go and check. یه دقیقه فقط میرم و چک میکنم. Here you are. These are an 8. Do you want to try them on؟ بفرمایید. اینم یه سایز 8ش. These are an 8. اینا سایز 8 هستن. میخواید اینا رو چک کنید؟ No thanks. I'm sure they'll be fine. How much are they؟ نه متشکرم. مطمئنم که اونا سایز درست هستن یا خوبن. قیمتشون چنده؟ They are $83.94. $83.94 هستن. Oh, it says $72.99. اما روش نوشته $72.99. Yes, but there is an added sales tax of
15%. بله، اما یه مالیات افزوده بر درآمد 15% هم داره. Oh, okay. Do you take Mastercard? درسته. مسترکارد قبول میکنید؟ از انواع کردیت کارت هست. ویزا کارت، مسترکارد. Sure. Can I help you? Yes, I bought these about half an hour ago. که اینجا هم که مال مکالمه قبلی هست مطمئنا. بعد دوباره در قسمت بعد Can I help you؟ میتونم کمکتون کنم؟ بله، من این کفشا رو نیم ساعت پیش خریدم. Yes, I remember. Is there a problem? بله، یادم میاد. مشکلی هست؟ Yes, I'm afraid they are too small. متاسفانه خیلی کوچیکن اینها. What size are they? سایزشون چند هست؟ They are an 8, but I take a UK 8. اینا سایزشون 8 هست، اما من سایز 8 بریتانیایی میپوشم. All right, yes, a UK 8 is a US 9. درسته. 8 بریتانیایی 9 آمریکایی هست. Do you have a pair? یه جفتشو دارید؟ I'll go and check. میرم چک میکنم. Just a minute. یه چند لحظه. I'm sorry, but we don't have these in a 9. But we do have these and they are the same price. Or you can have a refund. متاسفم، اما این کفشا رو ما سایز 9ش رو نداریم، اما اینها رو هم داریم که قیمتشون یکی هست. یا اینکه میتونید ریفاند بگیرید یا باز پرداختتون رو، پولتون رو بهتون بدیم. ریفاند با استرس روی ریفاند باز پرداخت ناونش هست و اگر روی F بذارید میشه verb میشه. They refunded my money back. پس روی R noun میشه و روی F verbش هست. I'll take this pair then, please. باشه، پس اینو میگیرم یا این جفته رو میگیرم. No problem. Do you have the receipt? مشکل نیست. رسید رو دارید؟ Yes, here you are. بله، بفرمایید. Brilliant. Brilliant هم به معنای great هست. عالی. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. A pair. We often use a pair to talk about plural clothes. For example, a pair of shoes, sneakers, boots, jeans, pants, etc. ما اغلب برای لباسایی که به صورت جمع هستن از pair استفاده میکنیم. لباسایی که تک لباسشون به صورت جمع، مثل a pair of shoes، یه جفت کفش، یه جفت کفش ورزشی، boots که چکمه یا پوتین هست، جینز شلوار و pants هم که شلوار معمولی هست. 2.58 Watch or listen and repeat the you say phrases. Copy the rhythm. خب قسمت تکرار رو میدونید که همین مکالمات هست. زمانی رو میده به شما برای تکرار، اون رو در ویدیو خودتون پخش بکنید و دوباره ببینید مجددا. Practice the dialogue with the partner. این کار رو با دوستتون انجام بدید. In pairs, role play the dialogue. نقش بازی بکنید مکالمه رو. You are a customer. شما مشتری هستید. You bought some jeans yesterday. دیروز یه شلوار خریدید و they're too big. خیلی بزرگ هستن برای شما. You are a salesperson. نفر B یا نفر دوم فروشنده هست. You don't have the same jeans in A's size. سایز مناسب فرد اول رو یا دوستتون رو ندارید. Offer A different pair or a refund. برای نفر A یک جفت دیگر رو پیشنهاد بکنید یا اینکه بهش پیشنهاد باز پرداخت رو بدید که یعنی پولش رو بخواید برگردونید. You begin with can I help you, sir or ma'am. اگر آقا هست با sir و ma'am که خانم هست میتونید باهاش شروع بکنید و بگید میتونم کمکتون کنم آقا یا خانم. Change roles. You are a customer. You bought some boots yesterday. این رو بحث با چکمه انجام میدید یا پوتین انجام میدید. سایزتون هم نیستش، کوچیکه و دوباره به همین شکل میتونید پیشنهاد بکنید که یه جفت جدید بهشون میدید یا یه ریفاند بخواید بهش بدید و به همین شکل هم شروع میکنید. Can I help you sir or ma'am. میتونم کمکتون کنم آقا یا خانم. در بخش 4 Rob decides to exercise. راب تصمیم میگیره که ورزش کنه. 2.59 Watch or listen and circle the right answer. پاسخ درست رو درست خط بکشید. Rob went to Boston or Brooklyn. Which one? Rob went to Brooklyn. راب رفته بود به بروکلین. He doesn't show Jenny his new sneakers. اون کفشای ورزشی جدیدش رو به جنی نشون نمیده. Jenny goes running every morning in Central Park. جنی هر روز صبح every morning میره برای دویدن در پارک Central Park. 4 She wants to go running with him at 6:45. اون میخواد که با راب
بره برای دویدن در ساعت 6 و 45 دقیقه. Rob thinks it's too early. راب فکر میکنه که یا نظرش این هست که این خیلی زوده. It's too early. Number 6. They agree to meet at 7:15. اونا با هم به توافق میرسن که ساعت 7 و 15 دقیقه هم دیگر رو ببینن. Number 7. Holly thinks Rob has a lot of energy. هالی فکر میکنه که یا نظرش این هستش که راب انرژی خیلی زیادی داره. A lot of energy. Part B. Look at the social English phrases. Can you remember any of the missing words? خب مثل همیشه بریم social English phrases رو ببینیم. راب و جنی صحبت میکنن. Have you had a good day? Present perfect هست. با فعل داشتن. Have you had a good day? آیا روز خوبی داشتی؟ Oh, you know, meetings. میدونی یا خودت که میدونی. meetings یعنی جلسات وقت رو میگیرن و انرژی آدم رو میگیرن. و جنی میگه Why don't you come with me? چرا با من نمیای؟ suggestion داره میده بهش. و راب میگه Can we make it a bit later? میتونیم یه خورده زمان رو دیرتر بذاریم. Can we make it یعنی تغییرش بدیم. و در ادامه میگه say 7:45. اینجا say به معنای مثلا برای مثال و یا let's say 7:45 مثلا ساعت 7:45 دقیقه. و جنی میگه let's make it 7:15. بیا اینو ساعت 7:15 کنیم. Let's make it 7:15. و C 2.60 watch or listen and complete the phrases. میتونید گوش کنید یا به فایل صوتیش در دستگاه خودتون نگاه بکنید و چک کنید. Watch or listen again and repeat the phrases. How do you say them in your language? اینها رو به زبان خودتون چی میگید که ما ترجمه هاش هم که در قسمت بالا گفتیم. و در قسمت انتهایی Can you make suggestions to do something? میتونید پیشنهاد بدید برای انجام کاری به دوستتون. مثلا Why don't you come with me for example? Why don't you go with Ali? Why don't you go with Mary for example? Take something you have bought back to a store. یه چیزی که شما خریدید you have bought رو برگردونید به فروشگاه. و یا arrange a time to meet somebody. یه زمانی رو مشخص بکنید برای ملاقات با کسی. خسته نباشید. درس Practical English مربوط به Unit 5 در اینجا به پایان میرسه. به نام خدا. Unit 5 Grammar Bank از مجموعه American English فایل Second Edition. 5A Comparatives. در گرامر یونیت 5 در مورد صفت ها صحبت میکنیم. دو نوع صفت comparative و superlative رو صحبت خواهیم داشت و quantifiers که کمیت نماها هستند. comparatives موضوع اولمون هست که صفت های تفضیلی هستند و مقایسه رو انجام میدن. در باکس سفید My brother's older than me. My brother is older than me. older اینجا comparative هست. مقایسه میکنه. میگه بزرگتر هست. مسن‌تر هست. برادر من از من بزرگتره. It's more dangerous to ride a bike than to drive. دوچرخه سواری نسبت به رانندگی خطرناکتره. More dangerous. خطرناکتر. Than یعنی نسبت به. Number 2, people walk more quickly than in the past. مردم نسبت به گذشته than in the past یعنی نسبت به گذشته یا از گذشته more quickly سریعتر راه میرن. more quickly. quickly اینجا adverb قید هست. Number 3, I am less relaxed this year than I was last year. من نسبت به سال گذشته آرامش کمتری دارم. I'm less relaxed. Relaxed صفتش هست. I'm relaxed this year. من آروم هستم. آرامش دارم. I'm less relaxed. کمترش کرده. The service in this restaurant isn't as good as it was. As good as هم یه ساختار هست در comparative ها میاد. سرویس یا خدمات توی این رستوران مثل گذشته نیست. Isn't as good as it was. She doesn't drive as fast as her brother. اون به اندازه برادرش تند رانندگی نمیکنه.
as fast as her brother. اینجا دوباره adverb هست در بین as و as. بریم قسمت پایین. To compare two people, places, things or actions use. برای مقایسه دو نفر، مکان، چیز و یا فعالیت. Number one, comparative adjectives. از صفت تفضیلی استفاده میکنیم. comparative مثل قسمت بالا. older, my brother is older. مقایسه کردیم دو نفر رو. یکی بزرگتره. younger, کوچیکتره، جوانتره. Number two, comparative adverbs for actions. اگر فعالیتی داشته باشیم، خب گفتیم که فعل رو adverb تعریف میکنه، قید تعریف میکنه. اونجا باید دیگه قید بیاریم، adverb بیاریم. مثل چی؟ مثل number two که گفتیم more quickly، سریعتر راه میرن. walk. They walk quickly، سریعتر راه میرن. Number three, less plus adjective or adverb. less رو با صفت و یا قید میاریم برای کمتر نشون دادن چیزی. مثل less relaxed, less happy. Number four, as adjective or adverb plus as یه ساختاری هست که دو تا چیز رو مقایسه میکنیم. وقتی میگیم as good as something یعنی چیزی به خوبی چیزی دیگه ای هست. as bad as something به بدی چیزی دیگه ای هست. نسبت رو داریم میگیم. و اگر چیزی رو میگیم is not و یا اگر فعلش are باشه are not داریم منفیش میکنیم. یعنی این به خوبی اون نیست، به بدی اون نیست. مقایسه میکنیم این رو. در جدول پایین comparative adjectives regular. صفت‌های ما یا بر اساس قانون comparative به صورت regular پیش میرن یا irregular پیش میرن. اونهایی که regular هستن در قسمت پایین میگیم adjective، comparative و قانونش رو. short, shorter. کوتاه، کوتاهتر. one syllable add er. اگر تک سیلابی باشه er میگیره. short, shorter. er گرفته در انتها. big, bigger. بزرگ، بزرگتر. مثل همیشه one vowel plus one consonant double final consonant. یه با صدا داشته باشیم یه بی صدا در انتها بعدش دابل کانسوننتش میکنیم. اون بی صدا رو دابلش میکنیم. دوتا میاریم از اون. busy, busier. شلوغ، شلوغتر. busy در انتها یه دونه کانسوننت داره، یه دونه y داره. مثل همیشه yش حذف میشه. برای این ساختار IER میذاریم براش. consonant plus y رو کات میکنیم and we add IER. busier. relaxed, more relaxed. two or more syllables. more plus adjective. relaxed دو سیلابی هست. اگر تعداد سیلابمون بیشتر هم باشه مثل beautiful, interesting اینها همشون با more میان. relaxed دیگه نمیتونیم بگیم. خصوصا این مورد که relaxed ed داره در انتها er نمیتونه بگیره. مثل tired نمیتونیم بگیم tireder. میگیم more tired. خب بریم بالا جدول سمت راست. comparative adjectives irregular. حالا بی‌قاعده ها رو هم ببینیم در بحث comparative. good رو نمیتونیم gooder بگیم. comparativeش میشه better. bad, worse. far, farther or further. good comparativeش میشه خوب، بهتر، better. bad, بدتر، worse. far, farther دور، دورتر و یا further دورتر یا بیشتر. irregular stressed, more stressed. tired, more tired. bored, more bored. صفت اول stressed. stress به معنای استرس داشتن هست، فشار روحی روانی داشتن هست. فشار روحی روانی بیشتر more stressed. I'm more stressed. tired, I am more tired. من بیشتر خسته هستم. ایدی داره در انتها و نمیتونه ER بگیره. bored, کسل. more bored. She's more bored. اون بیشتر کسل شده. comparative adverbs regular. حالا قیود تفضیلی. قیدها رو هم میتونیم به حالت تفضیلی ببریم. مثل quickly به سرعت. حالت
حرکت رو داره نشون میده. quickly he drives quickly به سرعت رانندگی میکنه، به سرعت راه میره، سریع میره. quickly more quickly، slowly more slowly. و به همین شکل قیدهای irregular هم داریم در comparative. hard harder، well better، badly worse. پس باید دقت داشته باشیم که اگر جای worse دیدیم ببینیم که این قید تفصیلی هست یا صفت تفصیلی هست. better اگر دیدیم یعنی بهتر، باید ببینیم که این قید هست در جمله یا صفت هست. hard و harder هم به همین شکل. برای hard میتونیم مثال بزنیم he works hard در همین نمونه adverb. اون به شدت یا با تلاش زیاد کار میکنه. But she works harder. اما اون سخت‌تر کار میکنه، با تلاش بیشتری کار میکنه. اینجا adverb هست. اما همون مثال رو دوباره میگیم he is a hard worker. او آدم سخت کوشی هست، سعی هست. اینجا صفت هست. She is a hard worker or he is a hard worker. این hard صفت هست. وقتی که میخوایم فعل رو تعریف کنیم قید رو استفاده میکنیم. برای badly هم به همین شکل وقتی میگیم he is a bad driver میگیم اون راننده بدی هست. ولی وقتی میگیم he drives badly یعنی اون به شکل بدی رانندگی میکنه یا بد رانندگی میکنه. رانندگی کردنش رو داریم تعریف میکنیم با قید. خب بریم قسمت پایین comparative with pronouns. صفت‌های تفصیلی با ضمایر. After comparative plus then or as we use an object pronoun. Me, her, etc. Or a subject pronoun plus auxiliary verb. For example, بعد از ساختار comparative و then و یا as یه object pronoun میاریم، یعنی ضمیر مفعولی مثل me, her و غیره، و یا اینکه یه subject pronoun میاریم، یه ضمیر فاعلی به علاوه فعل کمکی. مثال my brother's taller than me. ساختار taller than me اینجا داره comparative رو نشون میده. برادر من قدش بلندتره. taller than. بعد از then ما اینجا object pronoun آوردیم. از کی بلندتره؟ از من. اینجا باید object pronoun بیاریم. taller than him، taller than her. از اون آقا بزرگتره یا بلندتره، از اون خانوم بلندتر هست. اینجا دیگه subject نمیتونیم بیاریم. اما my brother's taller than I am. اگر فعل کمکی بیاریم میتونیم این رو استفاده بکنیم. مثلا فعلای to be رو میتونیم بیاریم یا فعلای do و does رو میتونیم بیاریم استفاده بکنیم. My brother is taller than I am. برادر من بلندتر از من هست، یعنی از اون قدری که من هستم برادرم بلندتر هست. پس تفاوت subject pronoun و object pronoun رو ببینید. object pronoun رو به تنهایی میتونیم بیاریم، ولی subject pronoun رو که آوردیم باید فعل مناسب همون subject رو هم براش بیاریم. مثلا اگر برادر من بلندتر از اون خانوم باشه my brother is taller than she is. اگر شما باشی my brother is taller than you are. به این شکل. He is not as intelligent as her. As intelligent as یعنی به همون اندازه باهوش بودن، زرنگ بودن. He is not as intelligent as her. اون به اندازه، یعنی اون آقا به اندازه اون خانوم باهوش نیست. He is not as intelligent as her. Her اینجا object pronoun هست. He is not as intelligent as she is. اون آقا به اندازه اون خانوم باهوش نیست، یا به اون اندازه که اون خانوم باهوش هست این آقا نیست. به این شکل. پس subject رو به این شکل میتونید بیاریم. نمیتونید بگید he is not as intelligent as she. به تنهایی نمیتونید چون subject آوردی، باید فعل مناسبش رو هم بیاری. خب با هم میریم قسمت B. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. 5B Superlatives. Number 1. It's the dirtiest city in the US. این کثیف‌ترین شهر در ایالات متحده است. It's the most popular vacation destination in the world. این معروفترین یا مردمی ترین مقصد تعطیلات در جهان هست.
the most popular. Number 2, it's the most beautiful city I've ever been to. زیباترین شهری هست که من تا حالا رفتم. It's the best movie I've seen this year. این بهترین فیلمیه که امسال دیدم. Rules number 1, use the plus superlative adjective to say which is the biggest, etc. in a group. از ساختار حرف تعریف the به علاوه superlative adjective که صفت عالی هست برای گفتن اینکه چه چیزی بزرگترین هست و یا غیره در یک گروه استفاده میکنیم. حالا در مثال هامون کثیف‌ترین و عامه پسندترین، زیباترین و بهترین ها رو آوردیم. در یک گروه گفتیم اینها رو. After superlatives, we use in plus names of places or singular words for groups of people. For example, it's the noisiest city in the world. بعد از صفت عالی این ساختار رو استفاده میکنیم. in به علاوه اسم مکان یا یک اسم مفرد برای گروه افراد. به عنوان مثال It's the noisiest city in the world. این پر سر و صدا ترین شهر در جهان هست. The noisiest city و در گروهش هم مشخص کردیم. In the world در جهان. In our class. In our team. به عنوان مثال. We often use the plus superlative adjective with the present perfect plus ever. یه ساختار ترکیبی که صفت عالی با present perfect میسازه به علاوه ever همین هست که در قسمت شماره 2 دیدیم. مثال شماره 2 It's the most beautiful city I've ever been to. این زیباترین شهریه که من تا حالا رفتم، تا حالا دیدم، غذایی که تا حالا خوردم، به این شکل. Ever. در مثال بعدیش هم It's the best movie I've seen this year. امسال دیدم. یعنی در کل این سال در یه زمانی من بهترین فیلم رو دیدم. فیلم های زیادی دیدم ولی این فیلم بهترینشون بوده. در جدول سمت راست adjective, comparative, superlative. به ترتیب صفت هست صفت تفضیلی و صفت عالی. Cold, colder, the coldest. یادتون باشه که همیشه این حرف تعریف the رو باید قبل از سوپرلاتیوتون بیارید. Hot, hotter and the hottest. Hot, hotter, the hottest. hot رو هم که میدونید چرا دابل تی شده، به خاطر این O و T دابل شده. همین قانون در اینجا هم هست. The hottest. دابل تی میشه. Pretty زیبا هست و prettier که مشخصه IER شده مثل قانون Y بالا که بزی رو گفتیم و the prettiest زیباترین. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Beautiful چند سیلابی هست و more beautiful باید بگیم زیباتر و به همین شکل باید the most براش بیاریم. وقتی این قانون رو داریم رعایت میکنیم برای صفت عالی هم همین کار رو انجام میدیم. منتها اینجا دیگه باید the most بیاریم براش. The most beautiful. زیباترین. Good, bad و far هم که irregular هستن بیقاعده هستن. Good, better, the best. خوب، بهتر، بهترین. The best. Bad, worse, the worst. Bad, بدتر و بدترین. Far, farther, the farthest. Further, the furthest. دور، دورتر، دورترین و بیشتر یا بیشترین. خب این از بحث superlatives. خب بریم قسمت پایین 5C. Quantifiers کمیت نماها. Too much, too many, too. Number 1, I'm stressed. I have too much work. من استرس دارم. فشار روحی و روانی دارم. I have too much work. کار خیلی زیادی دارم. He talks too much. اون خیلی زیاد حرف میزنه. Number 2, my diet is unhealthy. رژیم غذایی من سالم نیست. I eat too many cookies. من خیلی کلوچه میخورم. Too many. بسیار زیاد. I don't want to go out. نمیخوام برم بیرون.
I'm too tired. خیلی خسته هستم. Rules: use too much, too many and to say more than is good. Too much, too many و to رو برای گفتن چیزی که بیش از حد بخواد باشه، بیش از اندازه بخواد باشه. more than is good. بیشتر از اون حدی که خوب هست بخواد باشه استفاده میکنیم. حالا کاربردشون: Number 1. Use too much plus uncountable noun. much رو که میدونید برای uncountable noun استفاده میکنیم. too much رو هم به همین شکل با اسامی غیر قابل شمارش میاریم، مثل too much coffee, too much time. و یا after a verb، بعد از یک فعل میاریم، مثل I have too much work. کار رو که میدونید work، البته منظورم جاب نیست، work غیر قابل شمارش هست و میگیم I have too much work. کار خیلی زیادی دارم، نمیگیم too many work. و مثلا قهوه زیاد باشه too much coffee، خیلی زیاد هست. too much time، وقت خیلی زیادی میگیره. It takes too much time. or after a verb و یا بعد از یه فعل هم همینطور. He talks too much. اون خیلی حرف میزنه. اون حرف میزنه خیلی زیاد. Too much. Number 2. Use too many plus countable noun. اسم قابل شمارش رو باش too many میاریم وقتی میخوایم چیزی رو بگیم خیلی زیاد. Too many countable noun. بار منفی میاره وقتی که این to رو میاریم. مثل too many cookies, people, کلوچه و یا آدما که قابل شمردن هستن. من خیلی کلوچه میخورم، شیرینی میخورم. I eat too many cookies. Number 3. Use to plus adjective. to رو با صفت میاریم. میگیم I'm too tired. I'm too bored. خیلی کسلم. خیلی خسته هستم. و ساختار enough. Do you eat enough vegetables? آیا به اندازه کافی سبزیجات مصرف میکنی؟ میخوری؟ Enough. I don't drink enough water. من به اندازه کافی آب نمیخورم یا نمی نوشم. Number 2. She doesn't sleep enough. اون به اندازه کافی نمیخوابه. My refrigerator isn't big enough. یخچال من به اندازه کافی بزرگ نیست. I don't go to bed early enough. من به اندازه کافی زود به رخت خواب نمیرم. به اندازه مناسب یا درست زود به رخت خواب نمیرم. Use enough before a noun to mean all that is necessary. enough رو قبل از اسم میاریم مثل enough vegetables به معنی all that is necessary. به اندازه کافی، به اندازه نیاز، مثل enough vegetables، به اندازه کافی سبزیجات. enough food. یا مثال بعدی enough water، آب به اندازه کافی. رول دوم میگه use enough after a verb with no object. بعد از فعل بدون object میتونید، بدون مفعول میتونید enough رو بیارید. She doesn't sleep enough. به این شکل enough بعد از فعل اومده، objecti هم لازم نداره. رول سوم میگه use enough after an adjective or adverb. enough رو بعد از یک صفت یا قید میتونیم بیاریم. big enough بعد از صفت، early enough، quickly enough، slowly enough. اینها adverbش میشه. خب گرامر بانک یونیت 5 در اینجا با پایان میرسه. آرزوی موفقیت و سلامتی دارم براتون. به نام خدا. Describing a town or city. vocabulary بانک مربوط به یونیت 5 قسمت B هست. Number 1. Where is it? How big is it? این شهر کجا هست و چقدر بزرگ هست؟ A. Look at the map. Then read the description of reading and circle the correct words or phrases. به نقشه نگاه کنید. توصیف شهر reading، اسم این شهر هست، رو بخونید و کلمات صحیح رو یا عبارات صحیح رو دورش رو سرکل بذارید. Reading is a city in the east of the state of Pennsylvania in the US on the Schuylkill River. ریدینگ شهری هست در شرق ایالت پنسیلوانیا در ایالات متحده در کنار رودخانه شویکل. میخوایم بگیم در کنار یا شهر در مجاورت این رودخانه قرار گرفته، باید بگیم on the Schuylkill River و on the حالا اسم هر ریور رو میذاریم. در قسمت بالا گفتیم in the east of، در شرق،
اگر غرب باشه میگیم in the west of. در شمال in the north of. در جنوب in the south of. South of the state of Pennsylvania که یک ایالت هست در ایالات متحده. ادامه بدیم. It's about 60 miles west of Philadelphia. تقریبا در 60 مایلی غرب فیلادلفیا هست. فیلادلفیا west of Philadelphia. east of Philadelphia به این طرف، west به این سمت هست. It is a small city. این شهر کوچیکی هست. small city. And it has a population of about 88,000. و جمعیتی تقریبا برابر با 88,000 نفر داره. It has a population of و بعدش هم عدد رو میذاریم. It is famous for its discount outlet shopping malls which were the first in the US. این شهر مشهور هست به discount outlet. discount outlet یعنی فروشگاه حراجی یا فروشگاهی که تخفیف میدن. shopping malls هم که مراکز خرید یا پاساژ ها هستن. پاساژ هایی که discount outlet دارن، فروشگاه های حراجی و یا تخفیفی دارن. which were the first in the US که اولین ها هم در ایالات متحده بودن. 2.46 listen and check. این کار رو انجام بدید و چک کنید. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Number 2, what is it like? چه شکلیه؟ چطوریه؟ Adjective to describe a town or city. صفت هایی که برای توصیف یک شهر استفاده میشه. A. Match the adjectives and sentences 1 to 6. صفت ها رو با جمله ها مچ میکنیم. جمله های 1 تا 6. صفت ها در پایین اومده و پرونانسیشن رو هم آورده با علائم فونتیک. boring, crowded, dangerous, modern, noisy, polluted. Number 1, there are a lot of restaurants and clubs with loud music. رستوران ها و باشگاه های زیادی با صدای بلند موسیقی وجود داره. loud music خب نشون میده که سر و صدا هست. noisy, noisy. Number 1. 2, the air is very dirty. هوا خیلی کثیفه. The air is very dirty. polluted. polluted یعنی آلوده. dirty because of contamination. به خاطر مواد آلاینده آلوده شدن میشه polluted. فرق داره با dirty. dirty کثیف هست، حالا به هم ریختگی ممکنه داشته باشه. اما polluted به خاطر contamination هست، یعنی به خاطر مواد آلاینده مثل گازهای سمی. polluted. اسمش هم pollution هست. For example air pollution. آلودگی هوا. Number 3, there are too many people. جایی که there are too many people باشن crowded. crowded ازدحام جمعیت. full of people. پر از آدم ها هست. Number 4, the buildings were all built very recently. ساختمون ها همین اخیراً ساخته شدن، یعنی جدیدن. So they are modern. جدید هستن. modern. modern هستن. Number 5, there is nothing to do. هیچ کاری برای انجام دادن وجود نداره. boring. boring یعنی کسل کننده هست. و number 6, you have to be careful, especially at night. باید مراقب باشی، به ویژه در شب. dangerous. Number 6, dangerous. خطرناک. Part B, match these adjectives with their opposites in A. صفت هایی که در پایین میان رو با اپوزیتشون در قسمت A، یعنی همون لیست بالا که با هم کار کردیم، بیاییم مچشون میکنیم. صفت اول clean به معنی تمیز، empty به معنی خالی، exciting هیجان انگیز، interesting جالب، old قدیمی یا پیر میشه، quiet ساکت و safe هم که امن هست. برمیگردیم قسمت بالا به صفت‌های قبلی نگاه میکنیم و اپوزیتش رو هم میگیم. boring, exciting or interesting. crowded, empty. dangerous, safe. modern, old. noisy, quiet. polluted, clean. خب این قسمت رو انجام دادیم. میریم قسمت پایین C. Part C 2.47 listen and check your answers to A and B که این کار رو میتونید با
listening انجام بدید و چک کنید پاسخ‌ها رو. D. Cover the words and look at the sentences. Remember the adjectives and their opposites. کلمات رو بپوشونید و به جمله ها نگاه بکنید. هدف از این تمرین صفت ها هست، معنیشون هست، اگر میتونید به انگلیسی توضیح بدید و اینکه اپوزیت هاشون رو هم بگید، یعنی هر دو سوی اپوزیت رو بگیرید و سوی مخالفش رو بگید. بریم قسمت 3. What is there to see? چی برای دیدن داره اونجا؟ Put the words in the right column. کلمات رو در ستون مناسب قرار بدیم. ستون ها به این شکل هست: religious buildings، ساختمون های مذهبی یا دینی هست، religion دین هست و religious صفتشه، ساختمون های مذهبی که به دین و از این قبیل مربوط میشه. places where you can buy things، مکان هایی که میتونید چیزی بخرید. historic buildings and monuments، ساختمون های تاریخی و بناهای یادبود هستند که یه نمونه هم کاسل رو آورده، قلعه هست و روش هم خط کشیده کاسل و فونتیکش رو هم که دقت میکنید اینجا حتما تی تلفظ نمیشه، silent letter هست. یه دور words رو میخونیم با هم. cathedral به معنای کلیسای جامع یا اعظم هست، جایی که اسقف در اونجا هست. church کلیسا هست. department store فروشگاه طبقاتی هست که انواع وسایل در اونجا پیدا میشه. market بازار هست. mosque مسجد مسلمانان هست. museum استرس روی ز، museum موزه. palace قصر هست where the kings and queens live. shopping mall مرکز خرید هست، پاساژ هم میشه. statue مجسمه. temple معبد. town hall که ساختمان شهرداری هست یا تالار شهر میشه. و اما در ستونهای مناسب religious buildings are cathedral, church, mosque و temple. places where you can buy things, department store, market و shopping mall. historic buildings and monuments, castle, museum, palace, statue و town hall هست. بریم قسمت بعد. B2.48 listen and check. گوش میکنید و چک میکنید. See which of the places in A are there or aren't there in your city. مکانهایی که در بالا گفته شده کدوم یکیشون در شهر شما هست و یا اینکه نیستن. For example, there is a cathedral and some churches. There isn't a castle. یک کاتدرال که کلیسای اعظم هست و چند تا کلیسا وجود داره و قلعه وجود نداره. چرچ، ماسک و تمپل رو گفتیم. چرچ رو برای مسیحی ها هست، ماسک برای مسلمان ها هست، تمپل معبد هست مثل بودایی ها استفاده میکنن. کاتدرال رو که گفتیم به بحث چرچ برمیگرده، کلیسای اعظم هست. و سینگاگ SYNAGOGUE که کنیسه هست و جایی هست که یهودی‌ها برای مراسم مذهبیشون اونجا میرن. A building for Jewish people to pray or worship. خب vocabulary bank مربوط به Unit 5 Part B به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. Writing Unit 5. Describing where you live. توصیف جایی که شما زندگی میکنید. A. Read the text and complete it with these words. متن پایین رو با هم میخونیم و با کلماتی که در این لیست اومده پرشون میکنیم. کلمات رو با هم کار میکنیم. area منطقه یا ناحیه هست. city شهر. food غذا. historic تاریخی. modern و جدید. nature طبیعت. population جمعیت. rivers رودخونه ها و weather که آب و هوا هست. B. Match the questions with paragraphs 1 to 5. سوالات رو با پاراگراف های 1 تا 5 باید مچ بکنیم. سوالات به این شکل هست. What is it famous for؟ به چه چیزی معروف یا مشهور هست؟ What's the weather like؟ هوا چطوره؟ What's the best thing about it؟ بهترین چیز در مورد این شهر چیه؟ Do you like living there؟ زندگی در اونجا رو دوست داری؟ What's your hometown like؟ شهر شما چطوریه؟ What is it there to see there؟ اونجا چی وجود داره برای دیدن؟ Where do you live؟ کجا زندگی میکنید؟ Where is it؟ کجا هست؟ How big is it؟ چقدر بزرگه؟ قبل از اینکه متن رو شروع کنیم که در مورد توصیف یک شهر هست، نکته رو بگم خدمتون. عنوان کارمون رایتینگ هست، یعنی با نگاه رایتینگ به این متن نگاه بکنید و بخش به بخشش رو یا پاراگرافاشو که داریم میخونیم
تصوری داشته باشید برای شهر خودتون. ببینید چطور داره شهر خودش رو توصیف میکنه. شما هم باید همین کار رو انجام بدید. از چه چیزی شروع میکنه؟ مثلا مکانش کجا هست؟ نسبت به شهر بزرگتر یا در کشورتون کجا قرار گرفته؟ چقدر بزرگ هست؟ جمعیتش چقدر هست؟ به چه چیزی معروف هست یا مشهور هست؟ اینها رو هم در کنار کارتون در نظر داشته باشید که بعدش بتونید یک متن کامل در مورد شهر خودتون بنویسید. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. خب بریم سراغ متن. The place where I live. جایی که من زندگی می کنم. Paragraph 1. I live in Kayseri, which is an important city in central Anatolia in Turkey. من در کایسری زندگی می کنم که شهر مهمی در آناتولی مرکزی در ترکیه هست. It has a population of over 1 million people. جمعیتی بیش از 1 میلیون نفر داره. It has a population. It's near the famous Cappadocia area. این شهر نزدیک منطقه کاپادوچیای معروف هست. So there are a lot of tourists in the summer. بنابراین توریستای زیادی در تابستون اینجا هستند. Kayseri is one of the richest cities in Turkey because it has a lot of industry. کایسری یکی از ثروتمندترین شهرهای ترکیه هست به خاطر اینکه صنایع زیادی تو این شهر هست. It is a university town and there are also many historic buildings. For example, Kayseri Castle, Hunat Hatun Mosque, and the Grand Bazaar around Cumhuriyet Square with its famous statue of Ataturk. کایسری یک شهر دانشگاهی هم هست و همچنین ساختمان‌های تاریخی زیادی هم اونجا وجود داره. به عنوان مثال for example کایسری کاسل، کاسل قلعه هست، تیش هم تلفظ نمیشه، دقت داشته باشید. قلعه کایسری، مسجد هونات هاتون و بازار بزرگ که گرند بازار هست around جمهوریت سکوئر. این بازار هم به دور میدان جمهوریت هست با مجسمه معروف آتاتورک، کمال آتاتورک. But Kayseri also has modern residential areas full of luxury apartment buildings, shopping malls and stylish restaurants. اما کایسری همچنین مناطق مسکونی مدرنی پر از ساختمان‌های آپارتمانی لوکس داره، شاپینگ مالز، پاساژها و رستوران‌های شیک. Paragraph 3. The weather in Kayseri is typical of the Middle Anatolia region. آب و هوا در کایسری آب و هوای خاص یا مخصوص منطقه آناتولیای میانی هست. Region منطقه. Winters are cold and snowy, great for skiing, and summers are hot and dry. زمستانها سرد و برفیه که عالیه برای اسکی کردن و تابستونها گرم و خشکه. It sometimes rains in the spring and fall. بعضی وقتا در بهار و پاییز بارون میباره. Fall در امریکن به معنای پاییز هست. Autumn بریتیشش هست. Paragraph 4. Kayseri is famous for its mountains. کایسری برای کوهستانهاش یا کوههاش هم معروف هست. Mount Erciyes is the symbol of the city and it has a well-known ski resort, and on Mount Ali there are national and international paragliding championships. کوه ارچیس نماد این شهر هست is the symbol of the city و تفرجگاه اسکی معروفی داره a well-known معروف یا به خوبی شناخته شده هست resort تفرجگاه هست and on Mount Ali و روی کوه علی ماونت علی رو نگاه بکنید اگر اسم کوهی دارید مثلا دماوند ماونت دماوند میخواید بنویسید خود ماونت رو هم باید با ام بزرگ بنویسید و اسم دماوند رو هم با دی بزرگ می نویسید.
There are national and international paragliding championships. مسابقات قهرمانی پاراگلایدر ملی و بین المللی هست، یعنی داخل کشور و بین المللی. پاراگلایدینگ هم که میدونید کایت های بزرگی هست که یه هارنس هایی داره، حمایل هایی هست که فرد میتونه از اون آویزون بشه و از بالای کوه میدوه و گلاید میکنه روی آسمون. It's also famous for its food and has many local specialities like pastirma, which is dried beef with spices, and manti, which is a kind of Turkish ravioli. این شهر همچنین به خاطر غذاش هم معروف هست. Famous for its food and has many local specialities. Speciality اینجا به معنای غذای مخصوص یا آشپز خاص یا مکان خاصی هست. Local specialities غذاهای خاص محلی مثل پاستیرما که dried beef هست با spices. dried beef همون گوشت خشک یا نمک زده هست که یا دودی هم میکنن، اون رو ورقش هم میکنن با ادویه‌جات. و مانتی که نوعی آبگوشت ترکی هست. They're delicious. اونها خوشمزه هستن، این غذاها خوشمزه هستن. Paragraph 5. What I like best about Kayseri is that we are so close to nature. بهترین چیزی که در مورد کایسری من دوست دارم یا خوشم میاد اینه که ما خیلی نزدیک به طبیعت هستیم. We are so close to nature. Close رو با صدای سه بخونید اینجا. When I'm tired of city life, I can easily get out and enjoy the mountains, rivers, waterfalls, and thermal spas, which are only a short distance away. وقتی که از زندگی شهری خسته بشم، به راحتی میتونم برم بیرون و از کوه‌ها، رودخانه‌ها، آبشارها، waterfalls و thermal spas که چشمه‌های آب گرم هستن. thermal یعنی گرما و اسپا هم که میدونید چشمه‌های خاص هستن. thermal spas چشمه‌های آب گرمن. which are only a short distance away که در فاصله خیلی کوتاه یا کمی از ما قرار گرفتند. B. Match the questions with paragraphs 1 to 5. Number 1. Where do you live? کجا زندگی میکنید؟ اینها رو میتونید عنوان سر پاراگرافاتون قرار بدید و بعد حذفشون بکنید، یعنی به این سوالات پاسخ بدید در هر پاراگرافی، اون وقت شهر خودتون رو توصیف کردید. Where do you live? Where is it? How big is it? Number 2. What's your hometown like? شهرتون رو توصیف بکنید. حالا What is there to see there? اونجا چی برای دیدن وجود داره؟ اگر استاتوی وجود داره، میوزیم وجود داره و یا special buildings وجود داره، religious buildings اگر دارید، اونها رو میتونید توصیف کنید. Number 3. What's the weather like? آب و هواش چطوره؟ اگر dry هست خشکه، اگر wet هست مرطوب هست، humid هست شرجی هست و یا cold و یا hot، اینا رو میتونید اضافه بکنید در این قسمت. Number 4. What is it famous for? برای چی مشهوره؟ به خاطر مکانهای مذهبی داره، اگر یه جای مذهبی هست، ساختمان مذهبی داره، religious building داره، temple داره، cathedral داره یا church داره، mosque داره و یا اینکه قلعه وجود داره. For example, there is a castle. اسم اون کسل رو باید براش بیارید و به این شکل. Number 5. What's the best thing about it? بهترین چیز در مورد این شهر چیه؟ چه چیز خیلی معروفی داره؟ Do you like living there? آیا دوست دارید اونجا زندگی کنید یا از زندگی اونجا لذت میبرید، خوشتون میاد؟ بگید که چرا. به عنوان مثال که در پایین آورده گفته که نزدیک نیچر هست و I enjoy the mountains, rivers, waterfalls و غیره. C. Write a description of the place where you live. Write 5 paragraphs. Answer the questions in B in the right order. First, make notes on the questions in B. قسمت C همونطور که عرض کردم خدمتون باید یه description در مورد جایی که زندگی میکنید بنویسید.
و این کار رو با نوشتن 5 پاراگراف انجام میدید. سوالاتی که در بی اومده رو به شکل درست یعنی به ترتیب in the right order پاسخ میدید. قبل از اون هم حتما make note بکنید، یعنی یادداشت بکنید و بعد اون چیزی رو که نوشتید رو بست بدید در پاسخاتون. D. Check your email for mistakes, grammar, punctuation and spelling. خب ایمیلی که حالا میخواید بکنید به دوستتون در مورد شهرتون رو بیاید علاوه گرامری، پانکچویشن و اسپلینگ که قواعد دستوری هست و قواعد سجاوندی یا نقطه گذاری و اسپلینگ که دیکتش هست چک بکنید. Show your description to other students in your class. Which place that you read about would you most like to visit? خب این مکانها رو به دوستاتون نشون بدید، توصیف این مکان رو به دوستاتون نشون بدید و چند تا از اینها رو کنار هم بذارید و ببینید که کدومی که از اینهایی که خوندید و دوست دارید بیشتر از همه دوست دارید برید ببینید. Writing Unit 5 در اینجا به پایان میرسه. میتونید برگردید به پیج 39. خسته نباشید.